چند بار بعد از اون روز به خواست حمیدرضا سعی کردم با دخترها حرف بزنم. اما وقتی دیدم هر بار یه جورایی بحث و عوض میکنن، متوجه شدم که واقعا نمیخوان عزیزو ببینن و از روی رو در وایسی با من و حمیدرضا نبوده که دست رد به سینه‌اش زدن. روزها از پی هم میگذشت و آخرین خواستگار مارال که برادر زری خانم همسایمون بود، سفت و سخت پای مارال ایستاده بود و زری خانم اصرار داشت حتما برای خواستگاری بیان. واسه همینم یه روز که از مدرسه برگشتم، بعد از نهار که هر کدوم از بچه‌ها رفتن پی کار و بارشون، مارال رو به بهونه اینکه میخوام کمد لباسامو مرتب کنم بردم تو اتاقم. مشغول مرتب کردن لباسا بودیم که رو کردم به مارال و گفتم چه خبر مارال خانم؟ مارال نیم نگاهی به من انداخت و با صدای گرفته‌ای گفت دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. دوباره سر و کله اون مرد پیدا شده مامان؟ با تعجب گفتم نه، بهت که گفتم اون دیگه اینجا نمیاد مگه اینکه خودتون بخواید اونو ببینید. مارال بی‌حوصله گفت من نمیخوام مامان، مهوشم نمیخواد، ما هیچ وقت نمیخوایم اون مردو ببینیم. با ملایمت دستشو گرفتم و گفتم عزیزم، من میخواستم در مورد موضوع دیگه‌ای باهات حرف بزنم. مارال جان، تو 20 سال رو رد کردی و بزرگ و خانم شدی. هم سن و سالای تو همشون ازدواج کردن و بچه دارم شدن. بهت میگم درس بخون و برو دانشگاه، میگی نمیخوام. اما نمیفهمم علت اصرار تو برای ازدواج نکردن چیه؟ مشکلی داری؟ چرا رو کراست بهم نمیگی؟ مارال سرشو پایین انداخت و سکوت کرد. دلو به دریا زدم و گفتم کسی رو دوست داری؟ لب گزید و حرفی نزد. کلافه گفتم خب الان با سکوت تو چی حل میشه دختر خوب؟ اگه کسی رو دوست داری خب بگو، چرا ساکتی؟ سمسمه کرد خجالت میکشه. خندیدم و مشتی با بازوش زدم و به شوخی گفتم نمردیم و خجالت کشیدن شما رو هم دیدیم. از کی خجالت میکشی؟ از من؟ ده حرف بزن ببینم کی دل این دختر گیس گلابتون منو برده؟ مارال نفس عمیقی کشید و گفت آخه من هنوز مطمئن نیستم از حس اون. میترسم تمام توجه و محبتاش به خاطر رابطه فامیلی باشه. منتظرم شاید خودش با پیش بذاره. خواستم حرفی بزنم که صدای کوبیده شدن مشتای پی در حیاط باعث شد وحشت زده از جان بلند شم. یا حسین کیه؟ خدا خودش رحم کنه. جلوتر از مارال به سمت حیاط دویدم. حامیده رو باز کرده بود و صدای گریه کسی به گوشم میرسید. جلو که رفتم چشمم به ترنج افتاد. منو که دید گریه شدت گرفت و فریاد زد بدبخت شدیم فریما، بیچاره شدیم، خاک بر سر شدیم. برای لحظه‌ای تصویر پسرا که جبهه بودن تو ذهنم اومد. ترسیده گفتم تو رو ارواح خاک بیبی جون، درست بگو چی شده؟ کسی طوری شده؟ پسرا سالمن ترنج. با گریه گفت هادی داداش مظلومم. ای خدا. زمین و زمان داشت دور سرم میچرخید. هادی برادر کوچیکم. چشمم داشت سیاهی میرفت که صدای زمین خوردن کسی به گوشم رسید. ترسیده به عقب برگشتم. مارال با رنگ و رویی پریده از حال رفته بود و مهوش تلاش میکرد به هوشش بیاره. صدای گریه ترنج، جیغای وحشتناک مهوش و صدای گرفته حامی تو سرم پیچید. هادی، آخ هادی. نفسم داشت بند میومد. یاد شیطنت‌های بچگیش افتادم. یاد شیرین صبونیاشو، یاد مردونگیشو، حمایت همیشگیش از دخترا، یاد صبور بودنش. وحشت زده نالیدم شهید شده ترنج، داداشم شهید شده. ترنج با گریه گفت نه آبجی، زنده است. نفس راحتی کشیدم. آخ که انگار راه نفسم باز شده بود. اما آبجی حالش اصلا خوب نیست. ترکش خورده، بردنش مریض خونه شهر. میگن حالش خیلی بده. مهدی و رنا با محمد و شیرین رفتن شهر. آقا جون و ننه هم خبر ندارن. خبر رو به محمد داده بودن. اومدم دنباله تا با احمد بریم. دلم طاقت نمیاره اینجا بمونم. چشم بستم و چند تا نفس عمیق کشیدم. وقت ضعف نبود. وقت از پا در اومدن نبود. برادرم به همون نیاز داشت. خم شدم و زیر بازوی مارالو گرفتم. به زور چند قطره آبی که روی صورتش ریخته بود به هوش اومده بود. اما رنگ به رخ نداشت. مکسی کردم تا به خودم مسلط بشم و بعد رو به حامی گفتم پسرم مراقب دخترا باش. من باید برم. و با قدمای سست به سمت اتاقم رفتم و سریع آماده شدم و از اتاق بیرون زدم. و چشمم به مارال افتاد که با بغض و گریه روی تخت نشسته بود و داشت لباسشو میپوشید. منو که دید مهوشو کنار زد و با گریه گفت مامان تو رو خدا بذار منم بیام اینجا بمونم، دق میکنم.
بی حرف سری تکون دادم و با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم باشه، زود باش بریم. صدای گریه های مارال تو گوشم بود. احمد پاشو روی پدال گاز فشرد و با استوبانی جنگ رو لعنت کرد و با هرس گفت خودشون تو 7 تا پستو قایم شدن. اون وقت جوانای دسته گل مردم جونشونو گذاشتن کف دستشون. ای خدا با استوبانی این جنگ رو لعنت کنه. چقدر دیگه باید خون جوونا ریخته بشه تا دست بردارن از این جنگ. ترنج با گریه نالید ای خدا، به جوونی داداشم رحم کن، به جوونی بچه‌هامون رحم کن. مارال دستمو گرفت و با گریه گفت زنده میمونه مامان، من میدونم. هادی قویه، به من قول داده صحیح و سالم از شبه برگرده. اینو گفت و گریه‌اش شدت گرفت. هیچ کدوم حال خوبی نداشتیم. آخ که این جنگ و این دوری و این نگرانی‌ها چه کرده بود با ما زنا. جلوی مریض خونه که رسیدیم مارال اجازه نداد ماشین کامل متوقف بشه. سری در ماشین رو باز کرد و بیرون پرید. من و ترنجم با عجله دنبالش دویدیم. قبل از اینکه از کسی سراغ هادی رو بگیریم چشممون به علی و ایوب افتاد. هر دو با لباسای خاکی و خسته و غمگین. ایوب با دیدن من با قدمای بلندی به سمتم اومد. محکم بغلش کردم و با بغض گفتم دایی هادی حالش چطوره؟ چشماش قرمز بود. رو گرفت ازم. چی بگم خاله؟ میگن ممکنه قطع نخا بشه. نالیدم زنده میمونه، اینو بگو. آره خاله، تو اتاق عمله. دکترش گفت عمل شکم خطرناکه. انشالله که به خیر بگذره. دم اتاق عمل خیلی شلوغ بود، واسه همین ما اومدیم بیرون. طاقت نیاوردم. با ترنج به سمت اتاق عمل رفتیم. همه اونجا بودن. رن و رنگ به صورت نداشت و شیرین کنارش نشسته بود. همگی آشفته و پریشون بودیم. چند ساعتی طول کشید تا در اتاق عمل باز شد و چند نفر از اتاق بیرون اومدن. مهدی سری جلو رفت و گفت چی شد آقای دکتر؟ حالش چطوره؟ دکتر گفت عملش خوب بود. بهتر از چیزی که فکرشو می‌کردم. امید داریم نخواهش آسیب ندیده باشه. اما همه چیز به زمان بستگی داره. فعلا اینجا رو خلوت کنید. هر وقت به هوش اومد و امکانش بود میتونید ملاقاتش کنید. هوا تاریک شده بود که مهدی با عجله از مریض خونه بیرون زد. نیم ساعتی بود که رفته بود تا سر و گوشی به آب بده. نزدیک شد با خوشحالی گفت به هوش اومده. بردنش بخش. میتونید بیاید ملاقاتش. با هیجان به سمت اتاقی که مهدی گفته بود رفتیم. هادی با رنگ و رویی پریده روی تخت راست کشیده بود. با دیدنش نتونستم جلوی گرگمو بگیرم. صورتش هم زخم بود. بالای پیشونیش باند پیچی شده بود و دستش هم تو گچ. بوسه‌ای به سرش زدم و تو همون حال و احوال متوجه نگاه خیره هادی به مارال شدم که عین ماتم زده ها جلوش ایستاده بود و کل اعضای صورتش میلرزید. اشاره‌ای با مارال کردم و گفتم نمیای جلو عزیزم؟ اش نشست روی گونه مارال. قدمی به جلو برداشت و بغل تخت هادی نشست و با محبت خیره شد بهش. کل صورتش خیس اش بود. مهدی چشمکی زد و گفت میگم تا آقا هادی ما رو پرت نکرده بیرون بهتره ما بریم. هادی با وجود حال بد و رنگ پریدگیش لبخند کمچونی زد و گفت یادم بچه که بودم به پای همتون بودم. حالا کارم به جایی رسیده میخواید به پای من بشید؟ با تعجب بهشون نگاه کردم. مارال با شرم سرشو پایین انداخته بود و کلمه حرف نمیزد. با اشاره رنا همراه بقیه از اتاق بیرون زدم. لحظه آخر چشمم به هادی افتاد که با محبت دست مارالو گرفت و گفت گریه نکن، میبینی که زندم. در که بسته شد گیج و منگ روی صندلی نشستم. نمیدونستم دارن چی کار میکنن. رنا که انگار با دیدن هادی جون تازه‌ای گرفته بود چشمکی زد و گفت فکر میکردی داداشه دامادت بشه؟ با تعجب نگاش کردم. چی میگی رنا؟ خودت میدونی از بین نوه ها رابطه هادی با مارال از بقیه بهتره. دلیل نمیشه که. رنا حرفمو قطع کرد. از همون بچگیم خنگ بودی فریما. درست خوب بودا ولی گیراییت ضعیف بود آبجی کوچیکه. من میدونم تو هم میدونی که رابطه هادی و مارال خیلی وقت دیگه رابطه دایی و خواهرزادگی نیست. چون نه مارال خواهرزاده هادیه نه هادی به چشم بقیه خواهرزاده هاش به مارال نگاه میکنه. خودت هم نزن به اون را خواهر که میدونم بهتر از من خبر داری. بعدم بدون اینکه بذاره من حرفی بزنم کنارم نشست و ادامه داد. هادی قبل از رفتن به من گفته بود مارالو دوست داره. گفت خودش نمیگم چون میترسم رفتنم برگشتی نداشته باشه. من همون موقع بهش گفتم بذار به فریما بگیم. بذار با مارال حرف بزنه اگه اونم دلش با توئه این صیغه محرمیتی بینتون خونده بشه و مارالو نشون کنیم. اما قبول نکرد. گفت من دارم میرم جنگ. رفتنم با خودمه برگشتنم با خدا. نمیخوام اسم بذارم رو مارالو اگه خدایی نکرده برام اتفاقی افتاد این دختر اذیت بشه. اما این بار دیگه نمیذاریم برگرده آبجی. قبل از اینکه فکر رفتن به سرش بزنه دستشو بند میکنیم تا موندگار بشه. سری تکون دادم و گیج و من گفتم رنا
خودت میدونی هادی جون منه، ولی در مورد مارال من نمیتونم قولی بدم و تصمیم بگیرم. اصلا شاید علاقه مارال به هادی اونطوری که شما فکر میکنید نباشه. علاوه بر خود مارال، این وسط بحث رضایت حمیدرضا هم هست. تورنج که همونجا نشسته بود و به حرفامون گوش میداد گفت: وا فریما، جوری حرف میزنی انگار داداشم عیب و ایرادی داره. حمیدرضا از خودشم باشه همچین دامادی. لبخندی زدم و برای اینکه بحثو تموم کنم گفتم: حالا وقت واسه حرف زدن در مورد این موضوع هست. فعلا مهم اینه که حال هادی بهتر بشه و برگرده خونه. کنار محمد نشستم و دستمالی به دست رنا دادم و با قصه گفتم: یعنی هیچ راهی نداره؟ دکترش دقیقاً چی گفت محمد؟ محمد کلافه چنگی به موهاش زد. میگه یکی از پاهاشو نمیتونه حرکت بده. هیچ حسی نداره. عصب پاش آسیب جدی دیده و احتمالاً هیچ وقت نمیتونه اون پا رو حرکت بده. ننه بفهمه آشوب پا میکنه. خدا میدونه تا الان چقدر دروغ به خوردش دادیم که از حال و روز هادی با خبر نشه. 3 روز از اون ماجرا گذشته بود. محمد و مهدی و احمد پیش هادی مونده بودن و ما زنا برگشته بودیم ده. حالا بعد از 3 روز محمد با خبر بدی برگشته بود که حال هممون رو بد کرده بود. مارال به محض شنیدن حرفای محمد مات و مبهوت به اتاقش پناه برد و مهوشم دنبالش رفت. دیگه مطمئن شده بودم که مارال به هادی علاقه داره. علاقه‌ای که جانباز شدن هادی هم خدشه‌ای توش وارد نکرده بود. خیره شدم به یه نقطه. روز اولی که دکترش گفت احتمال آسیب نخاعی جدی هست، حسابی ناامید شده بودیم. مارال لب به قصا نمیزد و همگی آشفته و پریشون بودیم. حالا که دکترش با قاطعیت گفته بود نخاع آسیب ندیده و فقط یکی از پاهاش آسیب جدی دیده، همگی خوشحال بودیم. قطع نخاع برای جوونی مثل هادی از مرگم بدتر بود. اما با یه پا میتونست به زندگی عادی برگرده. آهی کشیدم و گفتم: باز خدا رو شکر که یه پاش سالمه. هادی جوونه، قویه، خیلی زود سر پا میشه. مطمئنم پای دیگه‌ش هم خیلی زود خوب میشه. هرچند که واقعا مطمئن نبودم و اینو واسه دلخوشی و روحیه دادن به خواهر برادرام میگفتم. چیزی که اون موقع مهم بود این بود که تا هادی مرخص نشده خودمون یواش یواش ماجرا رو به ننه میگفتیم. اینجوری اگه یه دفعه هادی رو میدید دور از جونش سکته میکرد. بعد از شور و مشورتی که با هم داشتیم، رنا با گریه گفت: پاشو فریما، پاشو که همین الان باید بریم یه سر بهش بزنیم و حقیقتو بهش بگیم. این مدت خیلی دروغ به خورده پیرزن بیچاره دادیم. خودش هم شک کرده حال روز خوبی نداره. همراه رنا به سمت خونه آقا جون رفتیم. ننه داشت حیاطو جارو میکرد. با دیدن ما بی‌حوصله سلامی کرد و گفت: خبری از هادی ندارید؟ چند شبه خواب آشفته میبینم. لب گزیدم و نیم نگاهی به رنا انداختم. رنا سری جارو رو از دست ننه گرفت و رو به من گفت: گفتی با ننه حرف داری دیگه. با حرص نگاش کردم و کنار ننه روی تخت نشستم و بعد از کمی مقدمه چینی به سختی گفتم: ننه چیزه، یعنی هادی قراره تا آخر شب بیاد. ننه با شوق گفت: خوش خبر باشی ننه. پاشم واسه شام یه چیزی درست کنم. بچم این مدت حتما غذای خوبی گیرش نیومده. ننه خواست از جا بلند شه که مانع شدم و چشقوره‌ای به رنا رفتم و گفتم: ننه بشین حرف دارم باهات. کوتا شب حالا. ننه با دقت نگام کرد. حرف بزن. خیال نکنید این 3 روز 1000 جور دروغ به خوردم دادید. من نفهمیدم. چی رو دارید از من مخفی میکنید؟ هادی طوری شده؟ نه چیزی نشده. یعنی هادی حالش خوبه. خب چطور بگم؟ فقط یکم مجروح شده. چند روزی رو مریض خونه بستری بوده. امشب میخوام بیارنش. ننه با بهت و وحشت گفت: چی؟ هادی مجروح شده؟ الان کجاست؟ چرا زودتر به من نگفتی؟ به سختی ننه رو آروم کردم و گفتم: آروم باش ننه. به خدا حالش خوبه. اگه طوریش بود که ما اینقدر راحت اینجا نشسته بودیم. یکم پاش آسیب دیده، الانم خوبه. مهدی و حمیدرضا پیششن. محمدم اومد خبر سلامتیشو به ما داد و رفت واسه ترخیصش. ننه مدام خودخوری میکرد. آقا جونم که خبردار شد پریشون شد. هرچی باهاشون حرف میزدیم به گوششون نمیرفت. حقم داشتن. سن و سالشون بالا رفته بود و دلشون دیگه طاقت این همه سختی رو نداشت. خورشید تازه غروب کرده بود که هادی و محمد و دامادها رسیدن. ماهبانو اسفند دود میکرد و ننه با گریه هادی رو بغل گرفته بود. محمد به سختی زیر بغل هادی رو گرفت و از ننه خواست تا اجازه بده هادی رو به اتاقش ببره. همه عین پروانه دور هادی میچرخیدن. این وسط اما رفتار مارال واسم جالب بود. بی توجه به نگاه‌های خیره حمیدرضا نزدیک هادی نشسته بود و از کنارش تکون نمیخورد. فرصت نکرده بودم در مورد هادی باهاش حرف بزنم. یعنی نه که فرصت نکرده باشم. انگار چیزی مانع حرف زدنم میشد. حس می‌کردم حمیدرضا با همچین وسطی مخالفت کنه. چون هادی جانباز به حساب می اومد و
مشکلات زیادی سد راهش بود. چند روزی از برگشتن هادی گذشته بود. اون روز خسته از کارهای مدرسه و خونه تو حیاط نشسته بودم که در خونه زده شد. زینب که داشت تو حیاط بازی میکرد لیلی کنان به سمت در رفت و در رو باز کرد. حمیدرضا بود. سابقه نداشت اون ساعت از روز بیاد خونه. چهره‌ای در همش رو که دیدم نگران شدم و جلو رفتم. چیزی شده حمیدرضا؟ سری تکون داد و گفت چیزی نیست عزیزم، هول نکن. دخترها کجا؟ لب زدم تو اتاقشونن. حمیدرضا اشاره‌ای بهم کرد. بشین باهات حرف دارم. کنارش نشستم و تشری به زینب زدم تا بره تو اتاقش. حمیدرضا کمی دست کرد و بالاخره به حرف اومد. امروز صبح رفته بودم خونه مهدی. باهاش کار داشتم. رنا یه حرفایی میزد. با تعجب گفتم چی میگفت؟ ببین فریما، من خوب میدونم داداش هادی تو جوون خوب و سر به راهیه. منم خیلی دوستش دارم. همین که تو این اوضاع و احوال به جای قایم شدن تو پستو مردونه رفته و جنگیده، یعنی خیلی مرده. اما بهت بر نخوره. شرایط داداشت الان شرایط عادی نیست. تو جنگ صدمه دیده. آسیب پاش وارد شده که طبق گفته ی دکتر ممکنه هیچ وقت خوب نشه. متعجب گفتم خب اینا چه ربطی به ما داره؟ رنا چی گفته مگه؟ چطور بگم؟ رنا غیر مستقیم از مارال برای هادی خواستگاری کرده. میگه این دوتا هم دیگر رو دوست دارن. اگه شرایط اینجوری نبود من از خودم بود مارالو بسپرم به هادی. اینجوری خیالم هم راحت میشد که بچه ی خواهرم خوشبخت میشه. اما الان با گیجی گفتم تو به رنا چی گفتی حمیدرضا؟ اینو بگو. چی بگم؟ گفتم مارال خودش بزرگه، باید خودش تصمیمشو بگیره. ولی من یکی مخالفم. با دلخوری از جان بلند شدم و گفتم حمیدرضا، وقتی میگی مارال بزرگ شده و خودش باید تصمیم بگیره، پس جلو به جاش حرف نزن. به جای این کارا برو با خودش حرف بزن، ببین حرف دلش چیه. حمیدرضا گفت مارال که هنوز سنی نداره فریما، جوونه و از روی احساساتش تصمیم میگیره. ما باید راهنماییش کنیم، باید درست و غلطو نشونش بدیم. من اومدم به تو بگم تا خودت یواش یواش با مارال حرف بزنی تا فکر هادی رو از سرش بندازه بیرون. دست به سینه به طرفش برگشتم و حق به جانب گفتم چرا باید این حرفو بزنم؟ خودتو یادت رفته حمیدرضا؟ با وجود تمام مخالفت‌ها، با وجود متعلقه بودن من و سوختگی بدنم، چشم بستی رو همه چیزو با هم ازدواج کردی. هادی که قربونش برم همه جاش سالمه، مرده، جوونه، با همون یه پا هم میتونه کار کنه و زندگی راحتی برای مارال فراهم کنه. از قدیمم گفتن حلال زاده به داییش میره. مارال تو کله شقی چیزی از تو کم نداره. منم هرگز نمیرم بهش بگم به داداشم جواب رد بده. خیلی مخالفی، خودت برو باهاش حرف بزن. حمیدرضا که متوجه دلخوری من شده بود گفت فریما جانم، چرا ناراحت میشی؟ حقیقتش من فکر میکردم تو این موضوع مثل همیشه تو هم با من هم نظری. خودت که میدونی مارال امانت دست ماست. من اون دنیا باید جواب مادرش رو بدم. ازم انتظار داری چی کار کنم؟ به خدا اگه دختر واقعی خودمون بود، اگه زینب بود، بهت قول میدادم که قبول میکردم با همچین شرایطی هم ازدواج کنه. البته به شرطی که خودش میخواست. نفس عمیقی کشیدم و گفتم ناراحت نشدم، اما ازت انتظار دارم عین یه پدر با دخترت حرف بزنی. بد و خوب این ازدواجو خیلی بی‌طرف بهش بگی. راهو نشونش بدی. اما هولش ندی تو مسیری که باب میلش نیست. مارال خودش هادی رو میخواد. من اینو مطمئنم. بزرگه، عاقله، خیلی عاقل‌تر از سنشه. من شک ندارم هر تصمیم بگیره بهترین تصمیمه. اونقدر هم که میگی سنش کم نیست. ما فقط میتونیم راهنماییش کنیم. حق نداریم وادارش کنیم به کاری که خلاف میل و علاقش باشه. مخصوصاً که سابقه خوبی هم تو گذشته نداریم از این بابت و خودمونم دست کمی از مارال و هادی نداشتیم. در ضمن مارال هادی رو دوست داره. خیلی هم دوستش داره. این از همه چیز مهمتره. حساب کن اونقدر زیاد دوستش داره که به خاطرش این همه سال قرقرای ما رو به جون خرید و به تمام خواستگاراش جواب رد داد. دیگه خود دانی. اینو گفتم و بی توجه به چهره ما تو مبهوت حمیدرضا به سمت نشیمن رفتم. مارال سرش گرم پاک کردن سبزی بود. کمی دست کردم و بعد کنارش نشستم و کم کم بحثو کشیدم به سمت هادی تا ببینم مزه دهنش چطوریه. قربون داداشم برم. خیلی روحیش رو باخته بابت پاش. چند روزه یه چشمم اشکه، یه چشمم خون. اگه بلایی سر بقیه پسرمون بیاد چی؟ مارال دست از کار کشید و با ملایمت گفت قصه نخور مامان. انشالله که چیزی نمیشه. هادی هم خیلی زود حالش بهتر میشه. زیر چشمی نگاش کردم و گفتم خدا از دهنت بشنوه عزیزم. من که به ننم گفتم این بار دستشو بند کنیم همینجا. هم دیگه هوس رفتن نمیکنه،
همسرش گرم زن و زندگیش میشه، کم کم حالش بهتر میشه. هنوز جملم تموم نشده بود که به وضوح دیدم رنگ مارال پرید و با صدای لرزونی گفت میخواید واسش زن بگیرید؟ سری تکون دادم و گفتم آره، سنش بالا رفته. محمد هم سن هادی بود، پدر شده بود. تا الانش هم خیلی دیر جنبیدیم. اگه تو هم از خر شیطون پیاده شی و به برادر زری خانم جواب مثبت بدی، توی 7 عقد جفتتون رو برگزار میکنیم به سلامتی. اشک حلقه زد تو چشمای گرد مارال و گفت کسی رو براش در نظر دارید؟ با بدجنسی نگاش کردم و گفتم شخص خاصی که نه، ولی خب پیدا میشه دختری که با شرایط خاص هادی بسازه. مارال لب گزید و بعد از سکوتی کوتاه گفت من ساکت که شد. خوب نگاش کردم. تو چی مارال؟ نکنه واسه داداشم کسی رو سراغ داری؟ هان؟ از همکلاسیات یا دخترای همسایه؟ مارال دیگه نتونست جلوی خودش رو بگیره و اشک نشست روی گونش. با صدای لرزونی گفت من دوستش دارم مامان. اینو گفت و سریع از جا بلند شد و به سرعت به سمت اتاقش دوید. لبخندی رو لبم نشست. هرچند از دست خودم دلخور بودم که با این شیوه تونسته بودم زیر زبون مارالو بکشم، اما راه دیگه ای نداشتم و حسی به هم میگفت داری بدتا میکنی با این دختر. اگه دختر خودت هم بود راضی میشدی با یکی این هادی ازدواج کنه؟ نفس عمیقی کشیدم و به فکر فرو رفتم. جوابی برای سوالم نداشتم. نمیدونم. شاید اگر مارال دختر واقعی خودم بود اجازه نمیدادم. شایدم اجازه میدادم. هادی برادرم بود. دوست داشتم بهترین زندگی رو داشته باشه. از بچگی بزرگ شدنشو دیده بودم. مرد بود. میشد روش حساب کرد و شک نداشتم که عاشق ماراله. اینو از نگاهش میفهمیدم. مارالم که تو دست و بال خودم بزرگ شده بود و میدونستم میتونه با هادی سازش کنه. واسه همینم دلم نمیومد پا عقب بکشم. اون روز تا شب مارال سعی میکرد خودشو از من مخفی کنه و مهوشم مدام پیله میکرد تا بفهمه چی شده. اما هیچ کدوم بهش جواب درستی نمیدادیم. همون شب بعد از شام حمیدرضا با اخمایی در هم از بچه‌ها خواست به اتاقشون برن. مارال که خواست بلند شه اشاره‌ای بهش کرد و گفت تو بشین مارال. مهوش با تعجب گفت یعنی من غریبم دیگه؟ میشه بدونم چی شده؟ از صبح همتون تو قیافه اید؟ حمیدرضا چشخوره‌ای بهش رفت و ازش خواست به اتاقش بره و مهوش به حالت قهر از نشیمن بیرون زد. چند دقیقه تو سکوت گذشت تا بالاخره حمیدرضا به حرف اومد و همون اول کار رو کراس رفت سر اصل مطلب. مارال جان، خودت میدونی خواستگار زیاد داری. تا امروزم هر کدومو به یه بهونه‌ای رد کردی. اما سنت کم کم داره بالا میره بابا. 1000 جور حرف پشتت میزنن. به خاطر جوابای رد تو کسی خواستگاری مهوشم نمیاد. میخوام یه بار رک و پوست کنده بهم بگی چرا جواب رد میدی؟ چرا نمیخوای ازدواج کنی؟ مارال در سکوت خیره شده بود به فرش لاکی رنگ زیر پامون. دستشو گرفتم و گفتم حرف بزن عزیزم، راحت باش. هر چی تو دلت هست و یه بار رک و پوست کنده بگو. مارال بعد از سکوتی کوتاه با صدای آرومی گفت من یعنی دلم. نفس عمیقی کشید. چشم بست و یه دفعه گفت من آقا هادی رو. اینو گفت اما نتونست جمله‌ش رو کامل کنه. لبخندی زدم و ابرویی برای حمیدرضا بالا انداختم. حمیدرضا کلافه گفت مارال بابا جان به من نگاه کن. من دایی تو تمام این سالا عین پدرت بودم و تو برام با زینب هیچ فرقی نداری. اما من در برابر تو بیشتر از دختر خودم مسئولم، چون تو یادگار خواهر جوون مرد شدمی. من دوست دارم با کسی ازدواج کنی که خوشبختت کنه. دلم میخواد وقتی ازدواج کردی خیالم بابت تو راحت باشه که بتونم اون دنیا جواب مادر تو بدم. خودت خوب میدونی که من چقدر هادی رو دوست دارم. اما مارال جان، خودت وضعیت هادی رو میدونی. اون یه جوون عادی نیست که تو بتونی روش حساب کنی. ممکنه تا سالهای زیادی درگیر همین مشکل پاش باشه و نتونه یه زندگی عادی داشته باشه. من میخوام فارغ از احساس با عقل تصمیم بگیری. میخوام بدونی داری قدم تو چه مسیری میذاری. میفهمی چی میگم؟ سختیای این راه رو میدونی و میگی هادی رو دوست داری؟ دندونامو به هم فشردم تا سکوت کنم و حرفی نزنم. من هر چه قدم در حق مارال مادری کرده بودم، بازم خواهر تنی هادی بودم و دلم میخواست برادرم بهترین زندگی رو داشته باشه و میدونستم میتونه در کنار مارال خوشبخت بشه. مارال با بغض گفت بابا، من داستان عاشقی شما رو شنیدم واسه رسیدن به مامان فریما از چه چیزایی گذشتید و پارو چه چیزایی گذاشتید. حالا از من چه انتظاری دارید؟ ازم انتظار دارید به خاطر جانباز شدن هادی چشم بندم رو علاقه‌ای که سالهاست تو دلم بوده؟ باورم نمیشد که مارال اینقدر راحت داره جلوی حمیدرضا به عشقش اعتراف میکنه.
آخ امان از عشق که چه به روز آدمو میاره. نیشخندی زدم و چشم و ابرویی برای حمیدرضا اومدم و زیر لب گفتم الحق که حلال ساده به داییش میره. حمیدرضا کلاف چنگی به موهاش زد. پس با این حساب تصمیم خودتو گرفتی؟ خیلی خوب. انگار باید عزیزو خبر کنم بیاد. با تعجب گفتم عزیزو؟ چرا؟ چرا نداره فریما جانم. عزیز پدر واقعی ماراله. از همه چیزم که بگذریم تا عزیز رضایت نده اصلا مارال نمیتونه ازدواج کنه. مارال با خواهش و التماس نگاش کرد. تو رو خدا نه. اونو خبر نکنید بابا. میشه براش یه گواهی فوت ساخت. هان یا میتونی بگی مفقود شده. من نمیخوام ببینمش. نمیخوام بعد از این همه سال بیاد و سنگ بندازه جلو. حمیدرضا اخ میکرد. نمیشه مارال جان. از لحاظ اخلاقی هم درست نیست که عزیز از ازدواج تو مطلع نشه. هرچی هم به من بگی بابا، بازم حقیقت اینه که عزیز پدر توه و اسم اون تو شناسنامه توه. بعدم من نمیتونم این ناحقی رو در حقش کنم و از ازدواج دخترش بهش خبر ندم. مارال خواست جواب بده که دست گذاشتم رو دستش. عزیزم میشه منو با پدر تنها بذاری؟ با نگرانی نگام کرد. برای اینکه خیالش رو راحت کنم لبخندی زدم و زیر لب گفتم برو مامان، برو و نگران نباش. از رفتنش که خیالم راحت شد کمی به حمیدرضا نزدیک شدم و به حالت شوخی گفتم عوض شدی آقا معلم. نیم نگاهی به من انداخت. منظورت چیه خانومو؟ یعنی چی که عوض شدم؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم چی بگم والا؟ یادمه چند سال قبل وقتی می‌خواستیم عقد کنیم اون موقع رضایت آقام برات مهم نبود. برعکس می‌خواستی تو عمل انجام شده قرارش بدی. اونم آقای من که در حقم پدری کرده بود. قابل قیاس با عزیز که دخترها چشم دیدنشو ندارن نبود. چطور اون موقع حرف از اخلاق و اینجور چیزا نمی‌زدی؟ الان یادت افتاده؟ حمیدرضا دلخور گفت فریما اینطور بی‌انصافی نکن. چند سال قبلی که میگی من یه جوان 20 خورده ساله بودم که کلم باد داشت. فکر می‌کردم هر تصمیم بگیرم تصمیم درستیه. خودمو علامه دهر میدونستم. بابت تصمیم اشتباه هم تاوان سختی دادم. داشتم از دستت میدادم. به والله قسم اگه اون روزا کسی بود که راه درست رو میذاشت جلوی پام هیچ کدوم از اون اتفاقا نمیافتاد. تا آواره شهر غربت نمیشدی و حامی رو تو تنهایی و بی کسی به دنیا نمی آوردی. حسرت دیدن حامی تو روز تولدشم به دل من نمیموند. اگه یکی اون موقع منو راهنمایی میکرد دیگه اون همه سختی و دوری نمیکشیدیم. من دیگه اون حمیدرضای جوون و پر شر و شور نیستم. بارها گفتم بازم میگم من اون موقع اشتباه کردم که فکر کردم میتونم دور از چشم خانواده هامون باهات ازدواج کنم. اگه عقل الانمو داشتم به هر طریقی بود اول تکلیف پریچهر رو روشن میکردم، بعد مرد و مردونه میومدم جلو. اینا رو گفت و دست انداخت دورشونم و منو به خودش نزدیک کرد و بوسه‌ای به موهام زد و با صدای گرفته‌ای گفت عزیزم من با تصمیم اشتباهم هم زندگی مینا رو خراب کردم، هم زندگی پریچهر رو، هم زندگی این دوتا دختر رو. بگذریم از سختیایی که به تو دادم، آبرویی که از خانوادت بردم و دوری و فراقی که باعث شدم هر دومون بکشیم. راهی که من اون موقع رفتم راه درستی نبود. من نمیخوام گذشته دوباره تکرار بشه. عزیز هر چقدرم بعد بازم پدرشونه. از لحاظ قانونی و اخلاقی حق داره بدون دخترش داره عروس میشه. دختری که بی نهایت شبیه به میناست. شبیه خواهر جوان مرگ شده ای که هنوز خودمو تو مرگش مقصر میدونم. اینو گفت و سکوت کرد. صداش میلرزید. هر بار اسم مینا رو میآورد به هم میریخت. محکم دستامو دورش حلقه کردم. ببخش عزیزم. من نمیخواستم ناراحتت کنم. اما ازت میخوام این وسط به حرف مارال بیشتر از همیشه گوش کنی. عزیز که بیاد قطعا تلاش میکنه مانع این ازدواج بشه. مخصوصا که دل خوشی هم از من نداره. اگه قراره بیاد از اول باهاش اتمام حجت کن که عین یه مهمون میاد و میره. تو این سالها نبوده و پدری نکرده، بعد از اینم کسی نمیخواد باشه. حمیدرضا آهی کشید. حواسم هست. حساب کارو هم میدم دستش. فقط یه چیزی عزیزم. یعنی چطور بگم؟ ببین فریما من خیلی خوب میدونم خانواده‌ام اصلا حس خوبی نسبت به تو ندارن. اما دلم میخواد اگه قرار شد وسطی صورت بگیره برم دست پدر و مادرمو بگیرم و بیارم. آخه مارال یادگار میناست. درسته نتونستن نگهشون دارن. اما همیشه دلشون پر میزده برای دیدن دخترو. منم با خودم عهد کرده بودم هر وقت موقع عقد و ازدواجشون رسید حتما اونا رو واسه مراسمشون بیارم. اما دلم میخواد تو هم راضی باشی. لبخندی زدم. چرا راضی نباشم عزیزم؟ بعد از این همه سال اصلا شاید این مراسم بانی خیر شد و رابطمون با خانوادت برقرار شد.
بالا من که از همون اولم چندین و چند بار ازت خواستم که وقتی میخوای بری به پدر و مادرت سر بزنی منو هم ببری با خودت. اما خودت سالی یه بار میرفتی و میگفتی اینجوری بهتره. حالا هم اول برو و سنگاتو با عزیز وا بکن تا بعد منم برم تو تیم طایفه شوهر و بساط خواستگاری رو بپا کنم. حمیدرضا خندید و دستی به صورتش کشید. حالا شدی قوم داماد. هنوز نه به باره و نه به داره فریما خانم. خندیدم و گفتم به وقتشم میشم قوم عروس و حسابی شرط و شروط میذارم واسه داداشم. وای حمیدرضا، از همین الان هیجانش رو دارم. فکرشو کن، دختری که یه عمر داره بهم میگه مامان، یهو بشه زن داداشم. فردای اون روز رفتم خونه آقا جون تا جریان این که تونستم حمیدرضا رو راضی کنم به رنا بگم. آخه قرار بود همه خواهرا بریم اونجا. با رنا ایستاده بودیم و گرم صحبت بودیم. ابروی بالا انداختم و گفتم دیگه رنا خانم، الکی که به من نمیگم فریما. من اگه خواب شوهرم دستم نباشه که باید برم سرمو بذارم زمین بمیرم. رنا شکلکی در آورد و گفت حالا نمیخواد اینقدر خودتو تحویل بگیری. شوهر جونت که وقتی من حرف از خواستگاری زدم کم مونده بود بزنه تو گوشم. یهو راضی شد و گفت قرار خواستگاری بذارید. ترنج با خنده با بشقاب میوه‌ای که تو دستش بود اومد کنارمون و تعارف کرد برداریم و گفت حالا چرا اینقدر هرس میخوری؟ مهم اینه که هادی به مراد دلش برسه که گویا داره میرسه. بهش بگیم از خوشحالی بال در میاره. با تعجب گفتم مگه هادی نمیدونه؟ ترنج شونه‌ای بالا انداخت. معلومه که نمیدونه. اون که مشخصه مارالو میخواد. ما هم ترسیدیم شما مخالفت کنید. گفتیم اول رضایت شما رو بگیریم بعد بهش بگیم. الانم تو اتاقشه. تنن سرش گرم حرف زدن با مهموناست. بیا بریم بهش بگیم. چند تا از زنای فامیل و همسایه برای ایادت از هادی و سرسلامتی اومده بودن. و ما هم بعد از پذیرایی ماهبانو رو کنار ننه تنها گذاشته بودیم و به مطبخ پناه برده بودیم. همراه رنا و ترنج به سمت اتاق هادی رفتیم. هادی با عادت همیشه مشغول گوش دادن به رادیو بود و اخبار جنگ رو دنبال می‌کرد. رنا با سرخوشی رادیو رو خاموش کرد و در جواب اعتراض هادی کنارش نشست و گفت بذار 2 دقیقه این رادیو از دستت آرامش داشته باشه بابا. هر کی ندونه فکر میکنه فرمانده ارشد جنگی و باید از همه اخبار با خبر باشی. هادی چشخوره‌ای به رنا رفت. چه خوابی واسه من دیدید شما 3 تا خواهر که اینجوری ریختید سرم؟ خوابای خوب آقا هادی. میخوایم به سلامتی زنت بدیم و از شرت خلاص شیم. هادی چند لحظه سکوت کرد و بعد با تعجب گفت منو زن بدید؟ لابا زنم هم انتخاب کردید دیگه. ترنج شونه‌ای بالا انداخت. 4 تا خواهر دست گل داشته باشی و زن برات پیدا نکنن، معلومه که پیدا کردیم. دست به سینه سر زد به من. میشه لطفاً قبل از اینکه خطبه عقدم رو جاری کنید به من بگید قراره با کی ازدواج کنم؟ همونطور که لبخند گوشه لبم بود بهش نزدیک شدم. با همونی که دلت میخواد خوانده داشت. به حالت مسخره‌ای گفت اون وقت شما تو دل من بودی و من خبر نداشتم. بابا درست حرف بزنید. اگه میخواید معما طرح کنید من حوصله ندارم و بذارید رادیومو گوش کنم. رو ترش کردم و دست به سینه گفتم وای چه بد اخلاق. رنا گفته باشم و من دختر به پسر بد اخلاق نمیدم. اینو که گفتم هادی با تعجب نگاهم کرد و بعد از سکوتی کوتاه گفت منظورتون رنا حرفشو قطع کرد و لیوان آبی به سمتش گرفت و با خنده گفت بیا بخور نفست بالا بیاد. بله منظورمون مارال خانومه. رضایت خودشو حمیدرضا رو هم گرفتیم. فقط مونده آقا دومادمون که رضایت بده تا بساط عقد کنون را بیفته. هادی با خشمی عجیب لیوان آب از دست رنا کشید و محکم به دیوار کوبید و فریاد زد به چه حقی از طرف من رفتید با مارال حرف زدید؟ هان واسه چی به من نگفتید؟ وحشت زده نگاش کردم. رنا با بهت گفت هادی یعنی چی این حرفا؟ تو مگه مارالو دوست نداری؟ این دیوونه بازی ها چیه؟ نمیدونی ننه مهمون داره؟ هادی با خشم دستشو مشت کرد و با صدایی که تلاش میکرد بالا نره گفت به چه حقی بدون گفتم به من رفتید از مارال بله گرفتید؟ هان کی گفته من مارالو میخوام؟ اصلا من در حد اون دخترم. پتو رو از روی پاش کنار زد و با 2 دست پای بیجونشو بالا برد و با حرص گفت من چلاق لایق اون دخترم. بعدم به سمت من برگشت و با خشم گفت میخوای در حق دختری که واسش مادری کردی ظلم کنی؟ اونو ببندی به ریشه داداش چلاقت؟ آره فریما اینقدر بیرحم شدی؟ نمیفهمی اون دختر جوونه 1000 تا آرزو داره، حق داره بخواد با یه آدم سالم زندگی کنه. زبونم بند اومده بود. هرگز فکر نمی کردم هادی مخالفت کنه.
توقع داشتم با شنیدن این حرف لبخندی به پهنای صورت بزنه و از ذوق و خوشحالی رو پاش گل بندازه. اما حالا برعکس اونو میدیدم. چیزی فرای تصورم. به سختی لب باز کردم و گفتم مارال خودش راضیه داداش. همه این حرفا رو ما بهش زدیم. خودش تو رو دوست داره. هادی رو گرفت از ما. اما چشمای پر از اشکشو من دیدم. با صدای گرفته این نالید. خودش جوون آبجی. سرش باد داره. فکر میکنه زندگی عین قصه هاست. نمیدونه سختی زندگی با آدمی عین من یعنی چی. عشق و عاشقیشم همون سال اول ته میکشه و تموم میشه. بعدش میفهمه مردی که روزی عاشقش بوده حتی نمیتونه پا به پاش راه بره. عاشقی که از سرش افتاد میفهمه مردی که دوست داشته حتی برای نشستن و بلند شدنشم به کمک یکی نیاز داره. مردی که ناقصه میفهمید ناقص. اینا رو گفت و با خشم مهار نشدنی سینی کنارشو برداشت و به دیوار کوبید و فریاد کشید برید بیرون. و بعدم هرچی دم دستش بود و رو به سمت دیوار کوبید و اسم خدا رو فریاد زد. قلبم داشت از سینه بیرون میزد. چنگی به بازوی تورنج زدم که مات و مبهوت داشت نگاش میکرد و قدمی به عقب برداشتم. همگی با وحشت از اتاقش بیرون زدیم. با صدای داد و فریادش کل مهمونا ریخته بودن تو حیاط. اشکم بند نمی اومد و تمام بدنم میلرزید. حتی برای لحظه‌ای هم فکر نکرده بودم که شاید هادی مخالف این وصلت باشه. رنا و تورنج به سختی مهمونا رو قانع کردن که هادی از درد داشته فریاد میزده و بعد از بدرقه کردن مهمونا ننه رو دوره کردن و تمام حرفای هادی رو بهش گفتن. ننه با غصه اشکشو پاک کرد. بمیرم برا بچم. ای خدا جون منو بگیر، پای این بچه رو بهش برگردون. وقتی دیدم خواهرها حواسشون به ننه است یواشکی از رنا خداحافظی کردم و به سمت خونه رفتم. گیج و منگ بودم. وقتی برگشتم واسه اینکه دخترها متوجه حالم نشن مستقیم به سمت مطبخ رفتم و گوشه کنار یخچال نشستم و دستمو دور زانوم حلقه کردم و زدم زیر گریه. یه طرف دختری که براش مادری کرده بودم، یه طرفم برادری که همیشه برادری کرده بود برام. دلم خوشبختی و دلخوشی جفتشونو میخواست. تو همون حالا هوا بودم که حامی اومد تو آشپزخونه. چند وقتی بود پاشو کرده بود توی کفش که با پسر خاله هاش بره جبهه. اما من نمیتونستم پسر 16 سالمو بفرستم. اصلا دلشو نداشتم و هر بار گفته بود کلی بحث و جدل باهاش کرده بودم و مخالفتمو اعلام کرده بودم. با دیدنم نگران جلو اومد و آروم گفت مامان چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ و خواست دخترها رو صدا کنه که مانع شدم و گفتم خوبم حامی. یکم آب بهم بده مامان. لیوان آبی که به دستم داد سر کشیدم و گفتم طوری نیست، دلم گرفته بود. حامی رو بروم نشست و با غصه نگام کرد. به خاطر رفتن من چشقوره‌ای بهش رفتم و گفتم کجا به سلامتی؟ حامی کمی دست کرد و گفت خب من میگم یعنی دفعه اولمه. بهتره علی که میخواد برگرده باهاش برم. هان اینجوری خیالتم راحت‌تره مامان. اینو که گفت یهو منفجر شدم و گفتم حق نداری بری حامی. میفهمی؟ بسه. ایوب رفت، هادی رفت، علی رفت. تو دیگه حق نداری بری. هادی رو دیدی چه بلایی سر پاش اومده؟ پسر طلعت خانومو دیدی جوون رنا و رشید رفت و بعد یه جنازه‌ای بدون سر تحویل مادرش دادن. اینا رو گفتم و گریم شدت گرفت. و تو اوج گریه گفتم نمیتونی بری حامی. بری من دق میکنم. به خدا بسه. من طاقت ندارم. حامی محکم بغلم کرد. مهربون بود. خیلی زیاد. عین حمیدرضا. دقیقاً کپی برابر است. همیشه حواسش بهم بود و از چهرم میفهمی تو دلم چی میگذره. بوسه‌ای به موهام زد و گفت چشم مامان، شما اعصابتو خورد نکن. بذار بعداً حرف میزنی. از سر و صدای من مارال و محوشم اومده بودن تو مطبخ. مارال با دلسوزی دست دورشونم انداخت و گفت الهی قربونت برم. اینقدر خودتو اذیت نکن. بعدم رو کرد به حامی و گفت حامی تو یکم رعایت کن داداش. چرا هر بار با این بحث اعصاب مامانو به هم میریزی؟ حامی از مطبخ بیرون زد. محوش کنارم نشست و دست دورشونم انداخت و به شوخی گفت گریه نکن دیگه مامان. حالا حامی یه حرفی زده. چند روز دیگه که واسه مارال خواستگار بیاد و حامی بفهمه آبجی و داییش با هم دارن عروسی میکنن، فکرش درگیر مراسما میشه و جنگ و جبهه رو به کل فراموش میکنه. اینو که گفت تازه یادم اومد از اول واسه چی تو مطبخ نشسته بودم. نیم نگاهی به صورت گل انداخته مارال انداختم. لبخند محوی روی لبش بود و تو رویا سیر میکرد انگار. محوش با پا لگدی به مارال زد که باعث شد داد مارال در بیاد. خودش هم زد زیر خنده و گفت کجا سیر میکنی عروس خانم؟
فشاری به دست مهوش آوردم و سمسمه کردم: مهوش، منو با مارال تنها بذار. چیزی شده مامان؟ در جواب مهوش سری تکون دادم و گفتم: طوری نیست عزیزم، نگران نباش. میخوام با مارال تنها حرف بزنم. مهوش گرفت، از جا بلند شدم و سرمو گرم در آوردن وسایل نهار کردم. مارالم نشسته بود و خیره نگام میکرد. کمی دست کردم و بالاخره دلو به دریا زدم و گفتم هر چیزی که اون روز اتفاق افتاده بود و واسش تعریف کردم. دلم نمیخواست مستقیم همه چیزو بهش بگم، اما با خودم گفتم بذار حقیقتو بدونه. در آخرم گفتم: مارال جان، هادی میگه مارال حقشه با یه مرد سالم. مارال حرفمو قطع کرد و با صدای گرفته‌ای گفت: منو نمیخواد مامان. به سمتش رفتم و گفتم: میدونم که دوستت داره. اتفاقا چون خیلی دوستت داره میخواد تو یه زندگی عالی و بدون مشکل داشته باشی. نمیخواد کمبودی تو زندگی داشته باشی. به خدا یه جوری داد و بیداد را انداخت وقتی اسم تو رو بردیم که اصلا نشد باهاش حرف بزنیم. مارال با رنگ و رویی پریده کمی عقب رفت و گفت: من باید برم باهاش حرف بزنم مامان. اینو گفت و بدون اینکه به من اجازه مخالفت بده چادرشو برداشت و دوون از خونه بیرون زد. تا در حیاط دنبالش رفتم و وقتی دیدم صدا زدنم بیفایده است اجازه دادم بره و تلاش خودشو بکنه تا بعدها حسرتی به دلش نمونه. ناهارو تازه دم گذاشته بودم که صدایی به هم خوردن در حیاط شنیدم. سری به سمت حیاط رفتم. چشمم به مارال افتاد که با صورتی خیس از اشک و چشمای قرمز تکیه داده بود به در و خیره شده بود به زمین. نگران جلو رفتم و صداش زدم. سرشو بالا گرفت و یه دفعه با صدای بلندی زد زیر گریه و خودشو انداخت تو بغلم. منو نمیخواد مامان. بهم گفت تو این دختر ماهبانویی برام. گفت این دختر ترنجی برام. گفت من دایی تو هم. اونقدر گریهش اوج گرفته بود که دیگه ادامه نداد. نفس عمیقی کشیدم و بوسه‌ای به سرش زدم. مامان، به خدا دروغ میگه. من میدونم دروغ میگه. تو چشماش خونده بودم که دوستم داره. جور دیگه‌ای بهم محبت میکرد. همیشه حواسش بهم بود. مراقبم بود. چطور باور کنم که دوستم نداره؟ که جنس دوست داشتنش اونجوری نیست که من فکر میکردم. مگه میشه اشتباه کرده باشم؟ به سختی کشوندمش تو نشیمن و با صدای بلندی مهوش رو صدا زدم. مارال مدام گریه میکرد و خودخوری میکرد. کمی کنارش نشستم و باهاش حرف زدم. آروم ترکش و سپردمش به مهوش. باید میرفتم خونه آقا جون. نمیدونستم آخر و عاقبت این ماجرا به کجا کشیده میشه. اما چیزی که مشخص بود این بود که مارال و هادی هر دو عاشقن. اما هادی دلش نمیخواست مارال عمر و جوونیشو به پای اون تلف کنه. اون روز مدرسه شیفت بعد از ظهر بود. تا زنگ آخر به سختی تونستم کلاسو کنترل کنم. به شدت فکرم درگیر بود و اصلا تمرکزی روی کارم نداشتم. زنگ که خورد با عجله از مدرسه بیرون زدم و به سمت خونه آقا جون رفتم. وارد که شدم صدای گریه ضعیف ننه به گوشم رسید. هول زده رفتم تو مطبخ. دیدم ننه همونطور که ظرفا رو مرتب میکنه داره گریه میکنه. با نگرانی جلو رفتم. سلام ننه. خیر باشه. چرا گریه میکنی؟ ننه دستشو به دیوار گرفت و روی زمین نشست. این پسر هادی دیوونه شده ننه. به خدا من از دستش دق میکنم. چی شده؟ چرا درست حرف نمیزنی ننه؟ مارال اومد باهاش حرف زد. من که نفهمیدم بینشون چی گذشت. مارال که رفت هادی کل وسیله‌های اتاقشو به هم ریخت. اونقدر داد زد که همسایه‌ها ریختن تو خونه. آقا جونت فشارش رفت بالا. محمد همین الان از بهداری آوردش. حالا هم که هادی اصرار داره برگرده جبهه. بهش میگم پسر با یه پا میخوای بری چیکار؟ میگه میرم پشت خط مقدم خدمت میکنم. چه میدونم، غذا درست میکنم، لباس میشورم. چی بگم ننه؟ زده به سرش. تا من آقا تو دق نده ول نمیکنه. منو بگو فکر میکردم زن میگیره سر عقل میاد میشینه سر زندگیش. گفتم مارال از خودمونه. زیر دست خودمون بزرگ شده با این پسر سازش میکنه. از داد و بیداد هادی فهمیدم دختره رو دست به سر کرده. کمی ننه رو دلداری دادم و فرستادمش پیش آقا جون. خودم هم سینی چای رو برداشتم و راهی اتاق هادی شدم. باید برای یه بار هم که شده بود جدی باهاش حرف میزدم. در اتاقی که باز کردم با دیدن وضع اتاق اخمام تو هم رفت. میز چوبی دستسازی که کنارش گذاشته شده بود واژگون شده بود و پایش شکسته بود و کل کتاباش کف زمین بودن و تنها چیزی که جون سالم به در برده بود رادیوش بود که سالم سر جاش بود و طبق معمول داشت اخبار جنگو پخش میکرد. پوزخندی زدم و گفتم پس اونقدر هم حالت بد نبوده خان داداش. یار غارت که سالمه. و اشاره‌ای به رادیوش کردم. هادی بدون اینکه نگام کنه سمسمه کرد تنهام بذار آبجی، حوصله ندارم. درو بستم و کمی بهش نزدیک شدم. اول حرفمو میزنم بعد تنهات میذارم.
هر چی میخوای به در و تخته بکوب. ببینم تهش چی آیدت میشه. اول بگو ببینم واقعا میخوای برگردی جبهه؟ زده به سرت؟ هادی اخ میکرد. اگه هر روز بخوای دو پر و پام بپیچید، یهو دیدی شبونه فلنگو بستم و رفتم. با حرص گفتم به فکر ننه و آقا جون باش. میخوای دقشون بدی؟ چنگی به موهاش زد و کلافه نگام کرد. چشم، اگه نصیحتتون تموم شد تنهام بذار. بی توجه به کلافگی شیکم باهاش حرف زدم. اما حال روحیش اصلا خوب نبود و اصلا حرفامو نمیشنید. آخر سر هم که ازش پرسیدم چی به مارال گفتی که اینطور دختر پریشون برگشت خونه، گفت چی باید بهش میگفتم آبجی؟ گفتم برام عین بقیه خواهرزاده هاست. گفتم اشتباه برداشت کرده که فکر کرده من جور دیگه ای دوستش دارم. بعدم بهش گفتم من دختری که چطور بگم؟ دختری که پدر واقعیشون طور آدمیه رو نمیخوام. با حیرت نگاش کردم و گفتم چی میگی هادی؟ واقعا اینو بهش گفتی؟ نگاهشو ازم دزدید و گفت چی کار میکردم فریما؟ باید یه جوری مجبورش میکردم دل بکنه ازم یا نه؟ راه دیگه ای به ذهنم نرسید. به خدا از وقتی رفته 1000 بار خودم رو لعنت کردم. اما این بهترین راهه. تو رو جون حامی تو هم دیگه اصرار نکن آبجی. تو عمل انجام شده قرارش بده تا با همون پسر همسایتون رو میگم. کی بود اسمش؟ آهان اکبر. با همون ازدواج کنه. کار و بارش خوبه، شنیدم بچه خوبی هم هست. از جا بلند شدم و به سمت در رفتم و قبل از اینکه بیرون برم به سمت هادی برگشتم و گفتم واقعا میخوای مارال ازدواج کنه؟ دوست داشتنت همین بود؟ هادی لبخند تلخی زد. دوست داشتنم اونقدر زیاده که حاضرم به خاطر خوشبختیش از خودم بگذرم. اصل عشق همینه آبجی خانم. این که برای آرامش معشوقت از خودت بگذری. قرار نیست همه عشق و عاشقی ها وصال باشه. گاهی باید تهش تلخی و جدایی باشه. سری تکون دادم و بی حرف از اتاق بیرون زدم. نفس عمیقی کشیدم و با خودم فکر کردم شاید حق با هادی باشه. همین که چشمی بس روی خودشو تلاش میکرد تا مارال خوشبخت بشه، منتهای عاشق بودن بود. تا چند روز کارم شده بود حرف زدم با مارالی که نه غذا میخورد و نه اشکش خوش میشد. حتی بهش پیشنهاد دادیم بره دانشگاه. شاید خیال هادی از سرش بیفته. اما قبول نکرد و میگفت نمیخوام درس بخونم. دیپلم بسمه. هر چقدرم با هادی حرف میزدم و میگفتم حالا که مارال خودش میخوادت چرا اینطوری لج میکنی؟ سکوت میکرد و جوابی بهم نمیداد. آخرین باری که با مارال حرف زدم بهش گفتم مارال جان خودت میدونی که هر کاری کردم تا هادی رو راضی کنم به این وسط. اما راضی نشد. عزیز من وقتی هادی راضی نیست اصرارای تو چه فایده‌ای داره؟ بیشتر از این خودتو کوچیک نکن. هادی برادر منه. اما من دوست ندارم دخترم جلوی برادرم غرور خودشو بشکنه. یادم اشک نشست روی صورتش و با گریه گفت من یه عمر تو رویا با هادی زندگی کردم مامان. تو خودت عاشق بودی میفهمی چی میگم. من چطور وقتی عاشق هادیم و چشمم دنبالشه برم با یکی دیگه ازدواج کنم؟ جوابی براش نداشتم. نمیدونستم چی باید بهش بگم. اما حمیدرضا میگفت نمیشه دختره رو به حال خودش رها کنی. نمیشه که یه عمر با خیال هادی زندگی کنه. آخرش که چی؟ 1 ماه از اون ماجراها میگذشت که با برادر زری خانم قرار خواستگاری گذاشتم. آخه زری خانم اونقدر تو راه مدرسه و خونه جلومو گرفته بود و اصرار کرده بود که دیگه نمیتونستم بهش نبگم. و قرار بود جمعه همون هفته بیان خواستگاری. به مارالم گفتم که دست از دیوونه بازیاش برداره و سر عقل بیاد. بهش گفتم دوست ندارم بیشتر از این پشت حرف بزنه. یادم وقتی شنید خیلی گریه کرد. بی توجه به گریه‌هاش از اتاقش زدم بیرون. حس می‌کردم خیلی باهاش راه اومدم. درست از اولین روزای 16 سالگیش به خواست خودش خواستگارش رد می‌کردم و حالا که سنش از 20 سال گذشته بود دیگه دلیلی برای رد کردن خواستگاری معقولش نداشتم. و با وجود مخالفتاش و گریه‌هاش و اعتصاب غذا کردنش بالاخره روز خواستگاری رسید. خبر اومدن خواستگار رو هم به گوش هادی رسونده بودم و اونم خیلی سرد برای مارال آرزوی خوشبختی کرده بود. اما بعدش ننه میگفت خودشو تو اتاق حبس کرده بود و تا فرداش بیرون نیومده بود. لب به آب و غذا هم نزده بود. میدونستم برادر سرتق و لجبازم این دختر رو در حد مرگ دوست داره. اما تلاش میکنه ازش فاصله بگیره تا خوشبختیشو ببینه. انگار هادی هنوز باورش نشده بود که مارال با وجود مشکلاتش هنوزم اونو از ته قلبش میخواد و فکر میکرد درگیر احساساتش شده. مارالم که روزه سکوت گرفته بود و از اتاقش بیرون نمیومد. خریدها رو به حامی سپردم و خودم و مهوش مشغول تمیز کردن خونه شدیم. مهوشم مدام غر میزد و میگفت مراسم خواستگاری یکی دیگه است. من چرا باید همه کارا رو بکنم؟ 2 ساعتی از ظهر گذشته بود و تو خلوتی خونه داشتم میوه و شیرینی تو ظرف میچیدم.
قرار بود ننه و آقا جون و خواهرا همراه محمد و شیرینم تو مراسم باشن. هرچند رسم نبود تو مجلس اول این همه مهمون داشته باشیم. اما چون سری خانم گفته بود با 12-13 نفر از اقوامشون میان، منم دیدم بهتره فامیل منم بیان تا مارال احساس بی کسی نداشته باشه. خودمم بابت ازدواج کردن مارال درگیر بودم. اونو سهم هادی میدونستم. اما حمیدرضا اصرار داشت که وسط مارال با برادر سری خانم هرچه زودتر باید شکل بگیره. میگفت وقتی هادی مارالو نمیخواد و این پسرم از همه نظر خوب و چشپاک و کاری و از خانواده با اصل و نسبیه، حیف الکی ردش کنیم. میگفت مارال باید بفهمه که نمیتونه تا ابد منتظر هادی بمونه و بهتره بره دنبال زندگی خودش. آخرین سیب رو توی ظرف گذاشتم و کمی عقب رفتم که یه دفعه صدای جیغ بلند مهوش به گوشم رسید. وحشت زده حوله رو زمین انداختم و به سمت حیاط دویدم. مهوش با رنگ و رویی پریده وسط حیاط ایستاده بود و سرشو بالا گرفته بود و با ترس به چیزی نگاه میکرد. رد نگاهش رو دنبال کردم و چشمم به مارالی افتاد که لبه یه دیوار پشت بوم ایستاده بود و هر لحظه ممکن بود زمین بخوره. با وحشت گفتم مارال اونجا چه غلطی میکنی؟ بیا پایین، میافتی دختر. مارال با گریه گفت نمیام مامان، از این بالا فقط جنازه من میاد پایین. به سختی آب دهنم و قورت دادم و با صدای لرزونی رو به مهوش گفتم برو باباتو پیدا کن، بگو آب دستشه بذاره زمین و بیاد. مهوش که خواست به سمت در بره با حرص گفتم کجا میری؟ برو تلفن بزن. مهوش وحشت زده با شیء گفت و به سمت نشیمن دوید. خواستم از پله ها به سمت پشت بوم برم که مارال کمی به لب نزدیک شد و داد زد نیا بالا مامان، نیا، به خدا اگه بیای خودمو میندازم پایین. به روح مامان مینا قسم خودمو میندازم. روح مینا رو هیچ وقت قسم نمیخورد. وحشت زده گفتم سر عقل بیا مارال، دیوونه، ارتفاع اینجا کمه، بیفتی فقط ناقص میشی. مثلا با این کارم میخواستم پشیمونش کنم، اما مارال با گریه گفت بهتر مامان، ناقص میشم اون وقت هادی منو قبول میکنه. چنگی به موهام زدم و با بهت نگاش کردم. این دختر پاک عقلشو از دست داده بود. مهوش همراه حامی اومدن تو حیاط. هرچی با مارال حرف میزدن حریفش نمیشدن که بیاد پایین. و از طرفی هر کی میخواست به سمت پشت بوم بره، مارال جیغ میزد که اگه کسی بیاد خودشو میندازه پایین. باورم نمیشد که دست به همچین کاری زده باشه. صدای همه همسایه ها از توی کوچه به گوشم میرسید. این دختر با دیوونه بازیاش داشت آبروی خود شما رو با هم میبرد. 2 تا از همسایه های دیوار به دیوارمون رفته بودن رو پشت بوم و انگار که داشتن تئاتر نگاه میکردن. خیره بودن به مارال و مدام منو سوال جواب میکردن که با این دختر چیکار کردی که کارش به اینجا رسیده. مارال که انگار راضی بود از این شرایطی پیش اومده با لجبازی گفت برید بگید هادی بیاد. سیلی به صورتم زدم و با حرص گفتم سلیل مرده، بیا پایین، آبرو حیثیت واسه هیچ کدوممون نذاشتی. بیا پایین، خودم میرم هادی رو میارم. نیازی به این کارا نیست. مارال با لجبازی ادامه داد نمیام مامان، تا هادی نیاد نمیام پایین. پاتوند کردم تا به سمت پشت بوم برم که حامی مانعم شد و گفت کجا میری؟ نمیبینی حال روزشو؟ داره میلرزه، رنگ به صورت نداره. یهو رفتی خودشو انداخت پایین، چی کار میکنی؟ نالیدم. میگی چی کار کنم پسرم؟ نمیبینی این دیوونه ها رفته بالا داره آبرومونو میبره؟ حامی دقیقاً عین حمیدرضا با حفظ آرامش و ملایمت گفت من میرم دنبال دایی میارمش مامان. شما هم سعی کن همسایه ها رو پراکنده کنی. سری تکون دادم و تشری به همسایه کناریمون زدم. ایستادید چی رو نگاه میکنید؟ کار و زندگی ندارید شما؟ یه مشکل خانوادگی خودمون حلش میکنیم. به خدا درست نیست ایستادید رو پشت بوم دارید تو حیاط ما سرک میکشید. اینو که گفتم چند تا زنی که رو پشت بوم بودن غرغر کنم پایین رفتن. با رفتنشون نفس راحتی کشیدم و رو به مارال گفتم تو که بالاخره پایین میای، بیا پایین، اون وقت من میدونم و تو. چند دقیقه طول کشید تا اول حمیدرضا و بلافاصله بعدش حامی و هادی از زیر بغل رسیدن. هادی رنگ به صورت نداشت. با دیدن مارال که هنوز لبه پشت بوم ایستاده بود با وحشت گفت اونجا چی کار میکنی مارال؟ زده به سرت؟ حمیدرضا نگران داد زد بیا پایین مارال، بیا پایین، با هم حرف میزنیم بابا. دختر یه دفعه سرت گیج میره میخوری زمین بدبختمون میکنی، بیا پایین دیگه. اما مارال سرتق سری تکون داد و گفت نمیام. با عصبانیت گفتم دیگه چی میخوای دختر خیره سر؟ گفتی هادی بیاد، بفرما اومد، دیگه چته؟ اونقدر هرس خورده بودم که تمام بدنم بی‌حس شده بود.
بی اختیار زانوم سوت شد و روی زمین نشستم و زدم زیر گریه. هادی نگران کمی جلو رفت و گفت بیا پایین مارال. آخه این چه کار احمقانه ایه؟ اگه بیفتی بلای سرت بیاد چی؟ به یه شرط میام پایین. مراسم امشب و باید به هم بزنید. هادی هم باید قول بده که با خشم گفتم تو که میای پایین. اون وقت من میدونم و تو. حمیدرضا نیم نگاهی به هادی انداخت و گفت بفهم چی میگی مارال. ما مهمون دعوت کردیم. زشته. به خدا که زشته. بیا پایین یکم عاقل باش. ببین فریما و مهوشو به چه حالی انداختی. عقل تو سرت نیست دختر. مارال اما حرف خودشو میزد. فقط وقتی میام پایین که هادی از خر شیطون پیاده شده باشه. وگرنه به روح مامان مینام قسم خودمو میندازم پایین. برام من مهم نیست چه بلایی سرم میاد. بمیرم یا ناقص بشم برام فرقی نداره. حمیدرضا زیر لب رو به هادی گفت بهش بگو میای خواستگاریش تا بیاد پایین. هادی با چشمایی که ترسوش موج میزد با بهت گفت اما من. حمیدرضا با حرص گفت تو چی؟ میخوای خودشو بندازه پایین؟ یه قول بهش بده بعد درستش میکنی. هادی کلافه گفت مارال بیا پایین. منو تحت فشار نذار. مارال با گریه گفت اونقدر واسه سخته؟ آره از من بدت میاد. باشه. اینو گفت و کمی جلوتر اومد. برای لحظه‌ای حس کردم تعادلش رو از دست داد. جیغ از سر ترس کشیدم اما درست به موقع جلوی خودشو گرفت و کمی عقب رفت. هادی وحشت زده داد زد باشه قول میدم مارال. قول میدم بیام خواستگاریت. اصلا هرچی تو بگی. مارال لبخند پیروزمندانه‌ای زد و گفت اگه زیر قولت بزنی دفعه بعد فقط جنازه‌مو وسط این حیاط میبینی. هر بار که اسم از جنازه می آورد تمام بدنم میلرزید. هادی ادامه داد بیا پایین مارال. ببین حال فریما رو. تو رو خدا بیا پایین. مارال یواش عقب رفت و از لبه پشت بوم پایین رفت. دیگه معطل نکردم و جلوتر از همه از پله ها بالا رفتم. جلوی مارال که رسیدم مهلت ندادم حرفی بزنه و برای اولین بار دست روش بلند کردم و سیلی محکمی به صورتش زدم. بعد ترسونده بود منو. تمام بدنم میلرزید از فکرایی که تو سرم میچرخید. اول زدمش اما بلافاصله محکم بغلش کردم. انگار دیوونه شده بودم. با گریه گفتم دختری احمق این چه کاری بود؟ اگه میافتادی من چه خاکی به سرم میریختم. حمیدرضا دستشو تا روشونم حلقه کرد و منو کنار کشید. رد دستم روی صورت مارال مونده بود و من اصلا بابت این کارم پشیمون نبودم. حقش بود. باید میفهمید که حق نداره همچین کاری با ما بکنه. خودش هم شرمنده بود و سرشو پایین انداخته بود. مارال با کمک حامی و مهوش با قدمای لرزون از پله ها پایین رفت. حمیدرضا هم زیر بازوی منو گرفته بود و با هم رفتیم پایین. هادی غمگین و ناراحت تکیه داده بود به دیوار. با دیدن مارال نفس راحتی کشید و زیر لب خداحافظی کرد و خواست بره که مارال با سرتقی گفت قولت یادت نره. نگاه تندی بهش انداختم. شونه‌ای بالا انداخت و گفت اینطور نگام نکن مامان. من بازم میتونم برم بالا. هیچ وقت تو عمرم به اندازه امروز به تصمیمی که گرفتم اطمینان نداشتم. هادی بخواد بازی در بیاره یا شما بخواید منو به زور به یکی دیگه بدید به خدا قسم خودمو میکشم. اینو گفت و میونه چهره بهت زده ما دستشو از دست مهوش کشید و به سمت اتاقش رفت. با رفتنش روی زمین آوار شدم و گفتم ای خدا چی کار کنیم؟ پاک عقلشو از دست داده این دختر. میخواد منو سکته بده. خدایا من چی کار کنم؟ حمیدرضا سکوت کرده بود. هادی هم همینطور. رو به هادی گفتم شنیدی چی گفت هادی؟ میخوای چی کار کنی؟ هادی به سختی لب زد من چی کار کنم آبجی؟ شما بگید. نیم نگاهی به حمیدرضا انداختم. میدونستم ته دلش راضی نیست مارال با هادی ازدواج کنه. میدونستم دلش میخواد یادگار خواهرشو به دست یه آدم دیگه‌ای بده. اما کار اون شب مارال بدجور منو ترسونده بود. نزدیک هادی شدم. بهش قول دادی داداش. من این بچه رو بزرگ کردم. مادرش نبودم. اما این مادر بزرگش کردم. من هیچ وقت تا امروز مارالو اینجوری ندیده بودم. شک ندارم اگر بخوایم با اصرار وادارش کنیم سر سفره عقد با یکی غیر از تو بشینه بلایی سر خودش میاره. تا حالا ندیده بودم جون مادر خدا بیامرزشو قسم بخوره. برو فکراتو خوب بکن. داری میبینی این دختر از دل و جون دوست داره. مارال دختر 14 ساله نیست که درگیر احساسات بشه. حرف که بزنه از ته دلشه. برو خوب فکراتو بکن و اگه میخوای باهاش زندگی کنی تو 2-3 ساعت دیگه با ننه و آقا جون بیا اینجا. منم زنگ میزنم و به زری خانم میگم دخترم راضی نیست و قراره امشبو کنسل میکنم. حمیدرضا با تعجب نگام کرد اما حرفی نزد.
هادی هم زیر لب خداحافظی کرد و با کمک حامی از خونه بیرون زد. با رفتنش حمیدرضا گفت این چه حرفی بود به هادی زدی فریما؟ اونم بدون مشورت با من. چشم بستم و نفس عمیقی کشیدم تا کمی به اعصابم مسلط بشم. چی کار باید میکردم؟ میذاشتم بزنه زیر قولش تا سری بعد جنازه‌شو بندازن رو دستمون؟ ندیدی چشماشو؟ جدیت صداشو نشنیدی؟ حمیدرضا کلافه گفت عجله کردی فریما جان. باید اجازه میدادی با مارال حرف میزدم. میتونستم سر عقل بیارمش. به چشمای غمگینش نگاه کردم و گفتم چرا خودتو گول میزنی حمیدرضا؟ مارال داشت برای به هم زدن این مراسم و رسیدن به هادی از جونش میگذشت. میفهمی از جونش. تا حالا دیده بودی قسم جون مادرشو بخوره؟ به خدا که سری بعد نمیسته تا ما بریم و اساسی منصرفش کنیم. این همه وقتم که فرصت داشتی. آیا تونستی با حرف زدن قانعش کنی که الان بتونی؟ چی بگم؟ پاک دیوونه شده این دختر. به خدا قلبم داشت از حرکت میستاد. والا هر چی میگم به خاطر خودشه. دلم میخواد بهترین زندگی رو داشته باشه. دست حمیدرضا رو گرفتم و هر دو کنار هم لبه سکو نشستیم. و با اطمینان گفتم کنار هادی خوشبخت میشه حمیدرضا. من هادی رو خوب میشناسم. به خدا از جونش بیشتر مارالو میخواد. خودت هم میشناسیش. دوستش داره که میخواد ازش بگذره. چون خوشبختی و خوشحالی مارال براش از خودش و عشقش مهمتره. حالا که مارال خوشبختیشو تو بودن کنار هادی میدونه، چرا ما باید جلوشو بگیریم؟ حمیدرضا سری تکون داد و بی حرف به سمت نشیمن رفت. سرم داشت از درد منفجر میشد و با فکر کردم به اینکه باید مهمونی اون شبو کنسل کنم و به زری خانم زنگ بزنم، سردردم بیشتر میشد. آخ که گوشی تلفنی که گذاشتم حس کردم از سرم داره دود بلند میشه. درست 40 دقیقه تموم با سری خانم حرف زده بودم تا بدون دلخوری مراسمو به هم بزنم. هرچند تهش سری خانم هر چی که تونست بارم کرد و گفت از اولم دلش نمیخواسته برادرش با یه دختر بیکس و کار ازدواج کنه و اگه اصرار برادرش نبود هرگز واسه خواستگاری از مارال پا پیش نمیذاشت. اما خب به هر حال تونسته بودم مراسم خواستگاری رو کنسل کنم و شر یه خواستگار سمجو از سرم باز کنم. نگاهی به مهوش که با شیطنت نگاه می‌کرد انداختم و گفتم به خدا تو بخوای از این بازی‌ها در بیاری گیساتو میبرم و میذارم کف دستت. مهوش با صدا خندید مامان خانم حالا بذار نوبت من بشه بعد تهدیدم کن. سری به نشونه تأسف تکون دادم و خواستم به سمت اتاق مارال برم که تلفن زنگ خورد. ننه بود. صداش پر شوق بود. میگفت هادی ازش خواسته برای خواستگاری از مارال پا پیش بذارن. نگران خواستگاری سری خانم و برادرش بود که خیالش رو راحت کردم و گفتم اون مراسم به هم خورده و میتونن تا 1-2 ساعت دیگه بیان خواستگاری. حرفم که با ننه تموم شد راهی مطبخ شدم و مشغول چک کردن وسایل شام. صدای زنگ در که بلند شد از تو مطبخ چشمم به مارال افتاد که با ذوق داشت به سمت حیاط میرفت. سری رفتم تو نشیمن و صداش زدم کجا مارال خانم؟ تشریف میبری تو اتاقه تا صدات نکردم بیرون نمیای. مارال گفت مامان تو رو خدا اذیت نکن. مهمونا که غریبه نیستن. جلو رفتم و دستی به لباسم کشیدم و با قاطعیت گفتم همین که گفتم برو تو اتاق تو تا صدات نزدم بیرون نیا. هنوز کار زشت تو یادم نرفته مارال خانم. داشتی همه رو سکته میدادی. خواست صورتمو ببوسه و خودشو لوس کنه که رو ترش کردم و به سمت حیاط رفتم. اونقدر تو اون چند دقیقه‌ای که رفته بود بالای پشت بوم ترسیده بودم که نمیخواستم به این راحتی ببخشمش. باید میفهمید چه کار اشتباهی کرده. عکس العمل خواهرها وقتی فهمیدم مراسم خواستگاری به هم خورده و این مراسم قراره برای مارال و هادی باشه دیدنی بود. رعنا بی توجه به چشخوره‌های مهدی سینی خالی شده یه چای رو برداشت و سرب گرفت و ترنجم با خنده دست میزد. ننه که سرخوشی دخترها رو دید تشری بهشون زد و با هرس گفت به خدا که این سبکسری‌ها از شما بعیده. کم کم دارید عروس و داماددار میشید. دست بردارید از این سرخوش بازی‌ها. با تشر ننه مراسم شکل جدی‌تری به خودش گرفت. تقریباً تمام قول و قرار گذاشته شد. و حمیدرضا هرچند هنوزم از ته دل راضی به این وسط نبود اما سنگی هم جلوی پاشون ننداخت. حمیدرضا که تایید نهایی رو داد رنا با شیطنت گفت حالا این عروس خانم نمیاد ما ببینیمش؟ بابا دلمون آب شد بس که انتظار کشیدیم. اشاره به مهوش کردم تا بره دنبال مارال. طولی نکشید که مارال با صورتی گل انداخته وارد نشیمن شد. نگاهی به هادی انداختم. سرشو زیر انداخته بود و صورتش قرمز قرمز بود. ننه و خواهرها دورش کردن و مشغول روبوسی باهاش شدن. حمیدرضا از فرصت استفاده کرد و کمی بهم نزدیک شد. فریما اگه عزیز مخالفت کرد چی؟
شونه‌ای بالا انداختم. به نظرت حقی واسه مخالفت کردن داره؟ حمیدرضا سمسمه کرد. از لحاظ قانونی بله. حق داره مخالفت کنه. از لحاظ اخلاقی هم من میگم حق داره. به هر حال مارال دختر واقعی اونه. نفس عمیقی کشیدم. حمیدرضا جان، خودت بودی و دیدی که مارال به هیچ صراطی مستقیم نبود. جفاشو کرده بود توی کفش که الا و بلا هادی. تو همینو با عزیز حالی کن، چون من اصلا دنبال دردسر تازه‌ای نیستم. حمیدرضا سکوت کرد و دیگه چیزی نگفت. مراسم خواستگاری اون شب هیچ شباهتی با خواستگاریای عادی نداشت. ننه همونجا انگشتر انداخت دست مارال و آقا جون یه صیغه محرمیت بینشون خوند تا واسه خرید و کارهای قبل از ازدواج راحت‌تر بتونن برن شهر رو بیان. قرار بود مراسم عقدشون تابستون همون سال برگزار بشه. تمام تلاشمو می‌کردم حامی رو سرگرم مراسم عقد کنم تا کمتر فکر جبهه رفتن به سرش بزنه. با علی هم خیلی جدی صحبت کرده بودم و ازش خواسته بودم دیگه تو گوش حامی حرفی از جبهه و جنگ نزنه. حامی واقعا سنی نداشت و من تحت هیچ شرایطی راضی نمی‌شدم تو اون سن بفرستمش جنگ. از مارالم خواسته بودم به بهانه کمک به هادی تو تمام خرید رفتناشون حامی رو هم با خودشون ببرن. مارال بعد از نامزد شدنش با هادی انگار تو آسمونا سیر می‌کرد. واسه همینم اصلا رو حرفم حرفی نمیزد. با کاری که ازش خواسته بودم و انجام میداد و سعی می‌کرد حامی رو درگیر کنه. 1 ماهی از نامزد شدن بچه‌ها گذشته بود. هادی خیلی حالش بهتر شده بود. دوباره داشت میشد همون هادی سابق. بیشتر حرف میزد. تو جمع میومد و خیلی وقتها تلاش میکرد تمام کاراشو خودش انجام بده. نه نمیگفت دیگه حرفی از جبهه رفتن نمیزنه. و قرار بود تو مغازه حمیدرضا و مهدی مشغول به کار بشه. همه از حال روز هادی و تغییر اوضاع احوال روحیش راضی و خوشحال بودیم. و همه اینا رو مدیون مارال. تنها نگرانی من این بود که مارال با گذر زمان از تصمیمی که گرفته بود پشیمون بشه. اما مارال حالش خوب بود. با هادی خوشحال بود و اونقدر به هادی محبت میکرد که صدای همه رو در می آورد. یاد محبت‌های حمیدرضا میافتادم که چطور صدای بقیه دامادا رو در می آورد. مارالم نسبت به هادی همون طور بود. همیشه چشمش به هادی بود و حواسش جمع بود تا خواسته های هادی رو انجام بده. و در کل از بودنش کنار هادی خوشحال بود. مدتی از نامزدیشونم که گذشت یه بار دیگه جدی باهاش حرف زدم و ازش خواستم اگه پشیمون شده بگه. دوست نداشتم حقی به گردنم بمونه. اما مارال بهم اطمینان داد که از رابطش با هادی خوشحاله و از این که میخواد به زودی با هادی ازدواج کنه بی نهایت خوشبخته. بعد از 1 ماه با تصمیم هادی قرار شد 2 تا از اتاقای خونه رو یکی کنن و واحد مستقلی تو حیاط بسازن تا مارال بعد از ازدواج برای زندگی بره خونه آقا جون. اما زندگیش با هادی مستقل باشه. خودم دلم نمیخواست مارال اول زندگیش پیش مادر شوهر زندگی کنه. اما مارال مشکلی با این موضوع نداشت و کلاً هم از بچگی رابطه خوبی با ننه داشت. دقیقاً عین یه نوه و مادر بزرگ واقعی. درست تو روزایی که بچه‌ها مشغول جمع جور کردن واحد جدید بودن، حمیدرضا خبر داد که میخواد برای صحبت کردن با عزیز بره به شهر. همش دلهره داشتم عزیز مانع این ازدواج بشه. مارال دلش نمیخواست عزیز تو مراسمش باشه. اما برای عقد اجازه عزیز لازم بود و حمیدرضا هم مجبور بود بره دنبالش. اون روز مارال و مهوش رفته بودن خونه آقا جون برای تمیزکاری‌های نهایی خونه مارال و هادی. تو نشیمن نشسته بودم و داشتم سوال امتحانی طرح می‌کردم که در خونه زده شد. با عجله به سمت در رفتم. در رو که باز کردم حمیدرضا رو دیدم که با اخمایی در هم جلوی در بود. عزیزم با فاصله ازش ایستاده بود و از چهرش مشخص بود حال خوبی نداره. از جلوی در کنار رفتم و آهسته تعارفشون کردم تا بیان داخل. حمیدرضا عقب ایستاد تا عزیز داخل بیاد و خودش هم پشت سرش داخل شد. عزیز که وارد حیاط شد حمیدرضا آهسته گفت: فریما بعد جور قاطی کرده، زیاد هم به دهنش نذار شر به پا نکنه. سرمو به نشونه باشه تکون دادم و وارد حیاط شدم. عزیز کلافه دور حیاط راه میرفت. با دیدن من کمی صداشو بالا برد: زندگی خواهر منو خراب کردی، بس نبود؟ حالا نوبت دخترمه. پوزخندی زدم و در سکوت نگاش کردم. انگار خودش فهمید که سرشو پایین انداخت و سکوت کرد. حمیدرضا اخم میکرد: بفهم چی میگی عزیز؟ فریما حق مادری گردنشون داره. عزیز با حرص گفت: چی میگم؟ مگه بد میگم؟ تو بگو هستن. این دخترها مگه یادگار خواهرت نیستن؟ یادگار خواهر تو میخوای بسپری به کی؟ با آدمی که یه پا نداره؟ لیاقت دختر من اینه؟ ای خاک دو عالم بر سر من که نتونستم مراقب دخترام باشم تا امروز مجبور نباشم دهنمو ببندم و ببینم که دخترم داره میشه لله یه آدم چلاق. دندونامو رو هم فشردم تا صدام بالا نره. مراقب حرف زدنت باش آقا عزیز.
برادر من جانباز جنگه. رفته جنگیده تا شما با خیال راحت جولون بدی و صداتو بندازی رو سرت. میفهمی؟ داداش من شلاق نیست، جانبازه. عزیز پوزخندی زد. باشه خانم، شما درست میگی. برادر شما جانبازه. جانبازی که یه پا نداره و لیاقت دختر سالم منو نداره. میفهمی چی میگم؟ دختر منو این همه سال بزرگ کردی تا عین گوشت قربونی فدایی داداشت کنی؟ معلوم نیست تو گوش دختر احمق من چی خوندید که راضی شده به این وصلت. همه اینا هم از بی غیرتی منه که نیومدم دستشونو بگیرم و ببرمشون پیش خودم. الانم دیر نشده. اگه اینجا اضافه هستن من که نمردم. میبرمشون پیش خودم. دیگه هم لازم نیست به زور ببندیش به برادر جانبازت. اصلا حرف زدن با این مرد فایده ای نداشت. سرم داشت از درد منفجر میشد. از جا بلند شدم و گفتم دخترت راضی به این وصلت نیست آقا عزیز. محض اطلاعت میگم تا بدونی. من و حمیدرضا هماهنگ کرده بودیم تا خواستگار دیگه‌ای براش بیاد. یه پسر به قول شما سالم. اما دخترت از پله‌های همین پشتمون رفت بالا و ما رو تهدید کرد که اگه راضی نشیم با هادی ازدواج کنه خودشو میندازه پایین. میفهمی چی میگم؟ برادر من اونقدر مرد بود که خودشو کنار کشیده بود تا مارال زندگی کاملی داشته باشه. اما مارال اصرار کرد به این وصلت. من اونقدر مارال رو دوست داشتم که همین چند روز قبلا بهش گفتم اگه پشیمون شده نامزدی رو به هم میزنیم. اما مارال هادی رو دوست داره. میفهمید؟ بعدم با صدا خندیدم و با حرص گفتم چی دارم میگم من؟ شما چه میدونی از عاشق بودن و دوست داشتن؟ شما اصلا میفهمی وقتی یکی یه نفر رو دوست داره چه معنی میده؟ عزیز نگاهش رو به سمین دوخت و به تلخی گفت به هر حال من به عنوان پدر این دختر مخالفم. حرفش با صدای پرحرص مارال قطع شد. اونقدر بحث کرده بودیم که متوجه حضور مارال و مهوش نشده بودیم. مارال با حرص گفت پدر، شما به خودت میگی پدر؟ عزیز انگار زبونش بند اومده بود. به سختی لب زد. من میخوام تو زندگی خوبی داشته باشی دخترم. مارال جیغی کشید و گفت به من نگو دخترم. من دختر تو نیستم. میفهمی؟ چطور جرأت میکنی به من بگی دخترم؟ یادت رفته اون زنی که منو انداخته بود تو انبار و با ترک کتکم میزد و تو هیچی نمیگفتی؟ اون موقع پدرم نبودی؟ وقتی شب تا صبح تو سرما مجبورم میکرد توی حیاط بخوابم و من گریه میکردم و ازت میخواستم رام بدی تو پدر نبودی؟ عزیز با شرمندگی سکوت کرد. مارال با حرص چنگی به دست مهوش که رنگ به صورت نداشت انداخت و در حالی که به سمت نشیمن میرفت گفت کسی حق نداره جلوی ازدواج من با هادی رو بگیره. من زن هادیم. اینو گفت و در نشیمنو محکم بست. با رفتنش حمیدرضا کلافه دستی به موهاش برد و گفت بهت گفتم عزیز. گفتم مارال خودش راضی به این وسطه. گفتم بی خودتو خراب نکن و مخالفت نکن. به روح مینا قسم من به اندازه خودم جلوشو گرفتم. اما حریفش نشدم. من دلم نمیخواد مارالو مجبور کنم زن کسی دیگه ای بشه. چون میدونم 4 روز دیگه عاقبتش میشه این مینا. من میخوام مارال با عشق ازدواج کنه تا خوشبخت بشه. تو هم بهتره احترام خودتو حفظ کنی و رضایت بدی. هادی خیلی پسر آقا و خوبیه. تنها مخالفت منم واسه این ازدواج این بود که مارال دختر واقعی من نیست. اما میبینی که به خدای حد و واحد که اگه دختر واقعی بود به یکی این هادی هیچ وقت نه نمیگفتم. من بهت اطمینان میدم نمیتونی جلوی مارالو بگیری و با مخالفتت فقط نفرت اونو نسبت به خودت بیشتر میکنی. عزیز دیگه حرفی نزد و با شونه‌های پایین افتاده با قدم‌های کوتاه به سمت در حیاط رفت و بدون خداحافظی خارج شد. با رفتنش نفس راحتی کشیدم و گفتم به خدا تو مارال شوهر کنه من 10 سال به عمرم اضافه میشه. حمیدرضا خندید و گفت سخت نگیر عزیزم، بالاخره تموم میشه. بعدم به هم نزدیک شد. دستورشونم انداخت و با محبت گفت من تا ابد مدیون تو هم فریما، بابت تمام زحماتی که این سالا برای دخترا کشیدی. روزی که دستشونو گرفتم و آوردمشون اینجا تمام ترسم از این بود که نتونی باهاشون کنار بیای. دخترا ترسیده بودن، تنها بودن و سخت ارتباط میگرفتن. اما تو با محبت ذاتی تونستی دخترا رو به خودت وابسته کنی. لب زدم. من از همون روز اول دخترا رو عین دختر خودم دونستم. الانم تمام آرزوم خوشبختی مارال و مهوشه. همونطور که خوشبختی حامی و زینبو میخوام. بالاخره روز عقد خونون مارال فرا رسید. پارچه سفید رنگ رو به دست مهوش دادم و با ذوق گفتم خوب شدم. مهوش محکم گونمو بوسید و گفت خیلی مامان، شبیه مادر سنای واقعی شدی. تو آینه نگاهی به خودم انداختم. برای مراسم به اصرار مهوش آرایش کرده بودم و رنا هم مجبورم کرده بود موهامو رنگ کنم.
حمیدرضا هنوز موهامو ندیده بود و میترسیدم از اینکه موهامو رنگ کرده باشم خوشش نیاد. اما نمیتونستم منکر این بشم که این رنگ مو حسابی سنمو پایین آورده بود. آخرین نگاه‌ها تو آینه به خودم انداختم و کمی موهامو مرتب کردم و از اتاق بیرون زدم. سر تا پا شوق بودم و از صبح درگیر چیدن سفره عقد بودیم. رنا و ترنج و دخترای ماهبانو هم برای کمک اومده بودن. حمیدرضا هم برای آوردن خانواده‌اش رفته بود و کم کم قرار بود پیداشون بشه. صدای زنگ در که بلند شد، استرسم بالا رفت. میدونستم حمیدرضاست. سری همراه بچه‌ها به سمت حیاط رفتیم. در حیاط که باز شد، حمیدرضا در حالی که زیر بغل مادرش رو گرفته بود وارد شد. پشت سرش هم پدر حمیدرضا وارد حیاط شد. و بعد از اون چند تا دختر و پسر جوون و چند تا زن و مرد جوون و چند تا بچه وارد شدن. هرزده جلو رفتم و سلام کردم. مادر حمیدرضا نیم نگاهی بهم انداخت و سر جوابمو داد. اما پدرش و بقیه خانواده‌اش به گرمی تحویلم گرفتن. خانواده شلوغی بودن. خودم هم باورم نمیشد بعد از اون همه سال اولین باریه که خانواده حمیدرضا رو میبینم. 3 تا خواهر داشت که هر کدوم 3-4 تا بچه داشتن. برادر بزرگشم 4 تا پسر داشت و نشیمن خونه حسابی شلوغ شده بود. اصلا فکر نمی‌کردم کل خانواده‌اش بیان. حمیدرضا میگفت وقتی به خواهر و برادرش تعارف کرده نه گفتن و گفتن دلشون می‌خواسته تو مراسم عقد مارال باشن. اول میترسیدم نتونم باشون ارتباط بگیرم. اما خواهرش و دختراشون خیلی زود صمیمی شدن. جوری که توی مطبخ کمک دستمون شده بودن. مارال رفته بود آرایشگاه و مهوشم خیلی زود با اقوام و فامیلش ارتباط گرفته بود و صدای خنده هاشون کل خونه رو گرفته بود. مراسم عقد مارال خیلی بهتر از چیزی که فکر می‌کردم برگزار شد. حمیدرضا از قبل در مورد شرایط هادی با خانواده‌اش صحبت کرده بود و بعد اون همه سالی که دخترها پیش ما بودن کسی به خودش اجازه نمیداد در مورد انتخاب مارال نظری بده و همه به ظاهر راضی بودن. عزیزم فقط سر مراسم عقد اومد و بلافاصله بعد از تموم شدن خطبه عقد جعبه‌ای رو کنار صندلیش گذاشت و خیلی زود مجلس رو ترک کرد. بعد از تموم شدن مراسم همگی دور هم نشسته بودیم و از هر دری حرف می‌زدیم. اصلا فکرشو نمی‌کردم همچین برخوردی با هم داشته باشن. راستش به جز اون سالای اول نه حمیدرضا اصراری برای از سرگیری روابط داشت و نه من دیگه زیاد در مورد این موضوع حرف می‌زدم. انگار هر دو فراموش کرده بودیم که حمیدرضا خانواده‌ای هم داره. هر بارم حرفش میشد حمیدرضا میگفت مادرم دل خوشی از تو نداره و ممکنه بی‌احترامی بهت کنه. پس بهتره از هم دور باشی تا مشکلی پیش نیاد. میگفت مادرم تو گوش همه خونده که تو مقصر مرگ مینا هستی و یه جورایی خود من رو هم مقصر میدونه. خود حمیدرضا هم نهایت سالی 1-2 بار به خانواده‌اش سر میزد و بیشتر اوقات سرگرم کار و بچه‌ها بود. بعد از مراسم عقد کنون 1-2 روزی رو قرار شد خانواده حمیدرضا پیشمون بمونه. مادر حمیدرضا کماکان با هم رفتار سردی داشت. اما بقیه افراد خانواده‌اش انگار سالها بود که منو میشناختن و خیلی راحت از هر دری با هم حرف میزدن و حسابی کنارشون بهم خوش میگذشت. خلاصه که خیلی خوشحال بودم از اینکه تونستم رابطه‌مو با خانواده حمیدرضا برقرار کنم. آخه همیشه دلم میخواست بچه‌هام با خانواده پدریشون هم در ارتباط باشن. دلم نمیخواست ازشون جدا باشن. شب آخر موقعی خواب وارد اتاق که شدم چشمم به حمیدرضا افتاد که بیدار بود هنوز. با دیدنم لبخندی زد و از جا بلند شد و به سمتم اومد. اشاره به موهام کرد و با لبخند گفت فکر قلب ما رو هم میکردی خانوما. موهاشو ببین. بعدم از پشت بغلم کرد و زیر گوشم سمسمه کرد خیلی بابت داشتنت خوشحالم فریما. هر روز و هر لحظه بابت بودنت خدا رو شکر میکنم. نمیدونم پاداش کدوم کار خوبم بودی، اما من خیلی خوشبختم که تو رو دارم. لبخندی زدم و چشم بستم و سمسمه کردم منم همین حس و نسبت بهت دارم حمیدرضا و همیشه بابت داشتنت خدا رو شکر میکنم. میدونی چیه فریما؟ فکر میکردم مادرم با دیدنت رفتار بدی نشون بده. حتی میترسیدم تو با دیدن اعضای خانواده‌ام رو ترش کنی. بهت حق میدادم چون خبر نداشتی با این حجم از مهمون دارم میام. اما سر بلندم کردی فریما. خواهرام مدام میگفتن زنت خبر نداره ممکنه ناراحت بشه. اما وقتی اومدن و تو رو دیدن همشون عاشقت شدن. تمام این سالا اونقدر مادرم تو گوشه همشون از بدیای ندیده تو گفته بود که همشون فکر میکردن چه زن بدی نصیب من شده. اما الان فهمیدن تو چه فرشته‌ای هستی و بهم حق میدن که شهر و خانواده‌مو رها کرده باشم برای داشتن تو. منم این وسط بابتش به تو و انتخاب خودم افتخار کردم. اون شب بعد از مدت‌ها تا نیمه‌های شب کنار حمیدرضا بیدار موندم و از گذشته و روزای تلخ و شیرینی که پشت سر گذاشته بودیم حرف زدیم.
باورم نمیشد از اولین باری که حمیدرضا رو توی ده دیده بودم 20 سال میگذشت. 20 سال پر از فراز و نشیب، پر از خوشی و ناخوشی، پر از تلخی و شیرینی. فردای اون روز تمام تلاشمو کردم تا بهترین پذیرایی رو از خانواده حمیدرضا کنم. رنا و دخترها هم کمک حالم بودن و صبحونه و نهار کاملی برای مهمونا حاضر کردیم و اجازه ندادیم مهمونا دست به سیاه و سفید بزنن. خوشحال بودم از دیدن برق چشمای حمیدرضا، مردی که عاشقانه دوستش داشتم و تمام زندگی و خوشبختیمو مدیونش بودم. از دیدن خنده‌های از ته دلش و نگاه‌های پرمحبتش لذت می‌بردم. انگار باری از دوشش برداشته شده بود و مدام از خواهر و برادراش می‌خواست که بازم بهمون سر بزنن. اونا هم از ما قول گرفتن تو اولین فرصت برای دیدنشون بریم شهر. بعد از جریانات و اتفاقات مربوط به ازدواج مارال و هادی میشه گفت زندگی ما روال عادی شو طی می‌کرد و پستی و بلندی آنچنانی نداشت. همه چیز خوب بود و آروم. مارالم رفته بود سر خونه زندگیشو، حسابی از زندگیش راضی بود. هادی هم همینطور. یه بارم هادی بهم گفت چقدر خوب شد که مارال اونجور تهدیدمون کرد، وگرنه دستی دستی مارالو از دست میدادم. و من واسه جفتشون به خاطری که به هم رسیده بودن خیلی خوشحال بودم. حامی هم کم کم از خر شیطون پیاده شد و فکر رفتن به جبهه رو کنار گذاشت. اما متاسفانه توی اون دوران سیاه جنگ ماهبانو پسرش رو از دست داد. تک پسر ماهبانو شهید شد و ماهبانو خواهرم برای همیشه داغدار شد. داغ ما هم کم از اون نداشت. اما ماهبانو یه عمر حبو رو تحمل کرده بود و بدون شوهر سر کرده بود، به امید روزی که پسرش بزرگ بشه و سایه سرش بشه. اما حالا ایوب دوست داشتنی پسر مهربون و محجوبش رو از دست داده بود و این غم انگیزترین اتفاق اون سالای ما بود. 6-7 ماهی از شهادت ایوب گذشته بود که برادر حمیدرضا آقا محمد علی و خانومش اومدن خواستگاری سارا دختر ماهبانو که تازه دیپلمش رو گرفته بود. سامان پسر برادر حمیدرضا مهندسی معماری خونده بود و تو شهر کاروباری داشت واسه خودش. ظاهرا تو مراسم عقد کنون مارال و هادی مادرش سارا رو دیده بود و ازش خیلی خوشش اومده بود. بعدم به پسرش پیشنهاد داده بود و برای خواستگاری اومدن. بعد از 1-2 بار اومدن دختر و پسر از هم خوششون اومد و سارا بله رو داد. اما به خاطر شهادت ایوب سارا و سامان بی سر و صدا به عقد هم در اومدن و بدون مراسم برای زندگی به شهر رفتن و ماهبانو تنها تر از قبل شد. بعد از رفتن سارا سعی می‌کردم تو روزای بیکاریم بیشتر بهش سر بزنم، اما داغ ماهبانو سرد نمی‌شد. لباس سیاه از تنش بیرون نمی‌رفت و گریه‌هاش انگار تمامی نداشت. شوهرش هم که زیاد بهش سر نمی‌زد و ماهبانو تنها تر از همیشه دل خوش کرده بود به آزاده و آرمان و رفت و آمدای کم و زیاد سارا. سالگرد ایوب تازه تموم شده بود که آقا جون دیگه قلبش طاقت نیاورد و ما رو تنها گذاشت و من بزرگترین حامی و پشتیبان روزای جوونی ما از دست دادم. درسته توی بارها از زندگیم آقا جون تردم کرده بود و ازم دلخور بود، اما نمیتونستم پارو حق بذارم. آقا جون تو خیلی از موارد حامی و پشتیبانم بود، چیزی که تو پدرای اون زمان اصلا سابقه نداشت. آقا جون که رفت انگار جایی درون قلبم خالی شد. تازه با رفتنش بود که همگی فهمیدیم چه نعمت بزرگی رو از دست دادیم. با رفتنش انگار داغ ایوبم دوباره تازه شده بود. ننه بیقراری میکرد و اگه حضور مارال هادی نبود شاید تاب نمی آورد نبودن آقا جونو. آقا جونی که با رفتنش برکت رو از خونه بزرگشون برده بود، جوری که دیگه هیچ کس طاقت موندن تو اون خونه بزرگو نداشت. جنگ ایران و عراق تموم شده بود، اما دردی که تو قلب ما بود تمومی نداشت. قاب عکس خندون ایوب روی تاقچه ما رو به یاد روزای تلخ گذشته مینداخت و پای بیجون هادی روزای سخت رو به یادمون می آورد. سارا که پسردار شد و اسمشو گذاشت ایوب، انگار ماهبانو جون تازه‌ای گرفت. دلش خوش بود به نوه‌ای که روز به روز بیشتر به ایوب شهیدش شبیه میشد. و وقتی آزاده هم دانشگاه قبول شد و راهی شهر شد، با اصرار آرمان رو راضی کرد تا دل بکنه از خونه‌ای که گرد مرده توش باشیده بودن و آخرین بند اتصال به شوهرش رو با دستای خودش قطع کرد و بعد از طلاق همراه بچه‌هاش برای زندگی راهی شهر شدن تا هم نزدیک سارا باشن و هم آزاده بتونه با خیال راحت درسشو بخونه. 5 سالی از ازدواج مارال و هادی میگذشت و صاحب 2 تا پسر شده بودن. حامی هم دیگه وقت زن گرفتنش بود. اما مهوش که بعدها فهمیدم خاطر ایوبو میخواسته توی این 5 سال تو پیله تنهایی خودش بود و از اون بیرون نمیومد و هر خواستگاری که براش میومد به یه بهونه ردش میکرد. حمیدرضا حسابی نگرانش بود و محمد علی برادرش به شدت اصرار داشت تا مهوش عروسش بشه. اونو واسه رضا پسر آخرش میخواست، اما هیچکس حریف مهوش نمیشد.
میگفت دلم راضی نمیشه وقتی هنوز به ایوب فکر میکنم با مرد دیگه ازدواج کنم. نمیدونم چطور و کی عاشق ایوب شده بود که اینطور بهش وفادار بود. اما هرچی که بود نمیتونستیم راضیش کنیم. یادم سال 70 داشت به آخراش میرسید و مارال پا به ماه بود و همگی منتظر تولد دخترش بودیم که بالاخره طلسم شکست و با اصرار خود رضا بالاخره مهوش راضی شد تا باهاش ازدواج کنه. رضا پسر خوبی بود. شغل آزاد داشت و تو بازار کار میکرد. با ازدواج مهوش انگار باری از روی دوش من برداشته شده بود. خیالم بابتش تا حد زیادی راحت شده بود و امانتی هایی که به من و حمیدرضا سپرده شده بود رو به بهترین شکل ممکن سر و سامون داده بودیم. هرچند که مهوش دیگه اون مهوش سر و ساموندار سابق نبود، اما ازدواج کردنش با رضا و رفتن به جمع شلوغ خانواده مادریش باعث تغییر روحیه‌اش شده بود و حالش خیلی خوب بود. سالها از پی هم می‌گذشت و بچه‌ها جلوی چشممون قد می‌کشیدن، بزرگ می‌شدن و ازدواج می‌کردن و خواهرها همگی درگیر زندگیاشون شده بودن و کمتر به همدیگه سر می‌زدیم. سال 74 توی یکی از روزای زمستون ننه شب خوابید و صبحش دیگه بیدار نشد و هممون رو سیاه‌پوش کرد. مرگ آسونی داشت. مارال میگو وقتی رفتم بالای سرش انگار سالها بود که خوابیده بود. با فوت ننه خونه و املاک پدری تقسیم شد و مارال و هادی هم برای زندگی خونه جمع و جوری برای خودشون درست کردن و با بچه‌هاشون مستقل شدن. مارالی که عاشق زندگیش بود و عاشقانه هادی رو دوست داشت و حتی یه بارم بابت ازدواجش با هادی اظهار پشیمونی نکرده بود. بعد از سالگرد ننه برای حامی هم زنگ گرفتیم. حامی بعد از تموم کردن درسش و گرفتن لیسانس تو رشته برق توی مخابرات ده مشغول کار شده بود و به خواست خودش با نوه عمه محتاج ازدواج کرد. دختری سفید چهره و بور که دل و دین حامی ما رو برده بود. روزها از پی هم می‌گذشت و زندگی بالا و پایینای زیادی داشت. اما من و حمیدرضا خوب یاد گرفته بودیم با سختی‌های زندگیمون بسازیم و خوشی‌ها رو به خاطر بسپریم تا تو روزای سختی با یادآوریش بتونیم از پس سختی‌ها و مشکلات بر بیاییم. زینب دختر کوچیکم هم بعد از تموم شدن درسش معلم ده شد و با ازدواجش با یکی از همکاراش توی ده موندگار شد. بچه‌هامون هم ازدواج کرده بودن و من و حمیدرضا بازنشسته شده بودیم. و توی اون روزا دلخوشیمون به سر زدن بچه‌ها و شنیدن صدای هیاهو و بازی نوه‌هامون بود. روزای سخت و تلخ رو پشت سر گذاشته بودیم و به آرامشی رسیده بودیم که من هنوز باورم نمیشد آرامش ابدی باشه. یادم سال 80 بود. اما تو همون آسایشگاهی که زندگی می‌کرد فوت شد و غریبونه به خاک سپرده شد. خبر فوتش رو تلفنی به محمد داده بودن و محمد هم به سمیر و سمیه خبر داده بود. اما کسی واسه خاک سپاریش نرفته بود و محمد و مهدی به تنهایی تو شهر خاکش کردن و برگشتن. تو تمام اون سالا هم داداش محمد هم ساپورتش می‌کرد و هزینه آسایشگاهش رو پرداخت می‌کرد. خبر فوتش منو به روزهای گذشته برد. به فریماه بی پناه و ترسیده‌ای که فکر نمی‌کرد زندگی روی خوشش رو بهش نشون بده و هنوز نتونسته بود خوشبختی که نصیبش شده بود و باور کنه. زندگی به من درسای زیادی یاد داده بود. به هم یاد داده بود بعد از هر سختی راحتی هست و هر شکستی مقدمه پیروزیه. به هم یاد داده بود با گذشت و صبوری میشه از سختی‌ها و مشکلات عبور کرد. به هم یاد داده بود قلبی که با کینه و نفرت پر بشه هیچ لذتی از زندگی نمیبره و انتقام فقط و فقط به خود آدم ضربه میزنه. تو تمام زندگیم تلاش کردم تا بچه‌هام و نوه‌هام رو با گذشت آشنا کنم، تا یاد بگیرن گذشت و صبوری رو، عاشق بودن و عشق ورزیدن و چون من و حمیدرضا با تکیه بر نیروی عشق و صبوری کردن بود که تونستیم روزای سختمون رو پشت سر بذاریم. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است.